عجب تو زیبای دوشنبه، عجب شهر دلارای دوشنبه. تو یکتایی، تو یکتایی، تو یکتا، تو شهر آرزوهای دوشنبه. امروز شهر دوشنبه پایتخت عزیز کشور ما شهر آرزوها برای کشورهای آسیایی گردیده است و قرار است که در 41مین چمپیونات آسیا آید به ولسپیدرانی که در اینجا ما از نمود شاهراهش را میبینیم، ورزشگران قاره آسیا جمع شدند که آرزوهای خود را عملی کنند. دیروز همه شاهد آن بودیم که در همین میدان دوستی که اسماعیل سامانی آن را آرا داده است، ورزشگران کشورهای گوناگون صاحبای مدال ها و جایهای افتخاری زیاد شدند که در ادامه برایتان خواهیم گفت. ولی امروز چی در اینجا برگزار می شود؟ همکنون چند لحظه دیگر جوان به رقابت‌های انفرادی می پردازند که در اینجا وقت همه چیز را معین می کند و پس از هر یک دقیقه یک ورزشگر به سبقت آغاز می کند و این هم اولین ورزشگر اندان اوان از کشور عراق هست که سبقت را آغاز می کند. همه منتظر آغاز این سبقت در امروز هستند و دقیقه رسا ساعت 10:00 به وقت دوشنبه یا 00 به وقت دوشنبه عدنان اوان از ورزشگر بانوان جوان عراق سبقت های امروزه ما را آغاز می بخشد. خب همگی منتظر هستند که او به حرکت درآید. 5 ثانیه پیش داوری که در اینجا ایستاده است اشاره می کند و ورزشگر بالای چرخ های دوچرخش رها خواهد شد. خب این هم یکی دیگر از صدای هشتگ که به آماده شدن ورزشگر اشاره دارد و چند ثانیه دیگر به حرکت در می آید. ورزشگر بانو عزیز عدنان اوان و این هم آغاز سبقت های انفرادی بانوان که از روی زمان نتیجه آنها به نظر گرفته می شود و پس از 1 دقیقه ورزشگری بعدی به میدان می براید. خب اولین بار است تاجیکستان میزبان چمپیونات آسیا آید به دوچرخه سواری شده است و اولین بار است که ورزشگران ما هم در این چمپیونات اشتراک می کنند و امروز قرار است در بین این ورزشگران همچنین ورزشگران تاجیک نیز به هنرنمایی پردازند. البته در بین بانوان نیستند ولی در رقابت‌های بعدی که میان مردان جوان صورت میگیرد حتما ما نماینده تاجیکستان را خواهیم دید. و پس از گذشت 1 دقیقه ورزشگر دومی که باید به سبقت آغاز کند این ورزشگر از کشور امارات متحده عرب هست، حسین هودا، و این هم 4 ثانیه دیگر که تا زمان آغاز حرکتی او باقی مانده بود و ورزشگر بانوی کشور امارات متحده عربی نیز به سبقت آغاز می کند. خب درازی سبقت حتما 24 کیلومتر است، معذرت میخوام 15 کیلومتر است برای بانوان، برای مردان 24 کیلومتر می باشد. و الکی میبینیم که ورزشگر بانوی کشور امارات متحده عربی هم به حرکت آغاز کرده و به سمت مهمانخانه سرنا که یکی از طرفهای همکاری در چمپیونات آسیا آید به دوچرخه سواری می باشد در حرکت هست. مسیر سبقت را برای شما در آغاز در لوحه پیشکش کردند و همکنون یکی از ورزشگران کشور قزاقستان آماده حرکت می شود. قزاقستان در این چمپیونات بسیار حضور گسترده دارد، همچنین کشور ازبکستان نیز، و عموما در آسیای مرکزی اگر بگیریم به نظر می رسد بهترین ورزشگران دوچرخران از همین کشور قزاقستان هستند و این هم داریا کازاکبای از قزاقستان به سبقت آغاز می کند. خب این سبقت گفتیم به درازی 15 کیلومتر دایر می گردد و ورزشگر بانوان کشورهای عراق، امارات متحده عرب، قزاقستان، تایلند، ازبکستان و ویتنام قرار است که در این سبقت ها اشتراک کنند و بهترین ها را معین کنند. و باید قید نماییم که دیروز در سبقت های صورت گرفته همین ورزشگران کشور قزاق بودند که در بین مردان حرفه‌ای از نظر تیمی زینه اول را به خود اختصاص دادند و الکی صاحب مدال طلا هستند. خب ورزشگر دیگر آماده حرکت می باشد. بانو از کشور تایلند هست، سای سینگ جتراپورن، و این هم ورزشگر بانوی کشور قزاقستان است که الکی
از جانب مهمانخانه سرنا بازگشت و سایسینگ از تایلند. دیروز ورزشگران این کشور در اکثر رقابت‌های پارالیمپیک یا پاراسایکلینگ، پارا دوچرخه سواری هم گویا می‌شود که در آن اساساً افراد دارای توانایی‌هایشان محدود هنرنمایی می‌کنند، اکثر زینه‌ها را به خود اختصاص دادند و قرار است امروز این بانو هم برای کشورش افتخار آفرد و کیلومترهای اول را طی کرده ایستاده است. خب ورزشگر دیگر از کشور ازبکستان هست که آماده حرکت در آغاز یا نقطه آغاز سبقت قرار دارد. آنا کوسکووا از کشور ازبکستان هست و تحت رقم 16 اگر خطا نکنم در اینجا با هنرنمایی می پردازد. خب ورزشگر بانوی قزاقستان الکی 1.3 کیلومتر را طی کرد و به سمت شاهراهی یا جاده خیابان رودکی در حرکت هست. بله، ورزشگر بانوی کشور ازبکستان آنا کوسکووا تحت رقم 16 الکی به حرکت در آمد و به سمت مهمانخانه گردش مهمانخانه سرنا در حرکت است. ورزشگر بانوی کشور عراق را میبینیم که با کیلومتر تقریبا چهارم اگر گوییم یا 3.4 کیلومتر نزدیک شد. نفری اول بود ورزشگر عراقی، نفری که از خط آغاز اولین شده در حرکت شد. و همینطور همچنانی که میبینیم اینجا با ورزشگر بانوی کشوری ویتنام آخران ورزشگر بانوی است که با سبقت میپردازد و ما در امتداد راه همکنون سبقت این بانوان را میبینیم که به چی می انجامد. تای بی هانگ تحت رقم 20 در حرکت شد و زمان هر کدام به علاهیدگی حساب کرده می شود. معنای آن را دارد که کی اول می بیاید کی دوم می بیاید مهم نیست، زمانی که آنجا صرف میکنند برای طی کردن این مسافه مهم خواهد بود. آنا کوسکووا الکی توانست که 2.6 کیلومتر را طی نماید و این هم ورزشگر بانوی کشور قزاقستان هست. داریا همکنون این بانو اگر خطا نکنم الکی در تقریبا 5 یا 6 کیلومتری سبقت ها هست. بله، و این آخران ورزشگری بود که در حرکت شد تحت رقم 6 از کشور ویتنام. بله، داریا از کشور قزاقستان مدت زمانی آنها را حالا در آخر حساب کتاب خواهند کرد و نتیجه ها پیشکش خواهند شد. قرار است این ورزشگران تا محله چهارباغ در حرکت شوند و باز مسیر بازگشتشان را خواهیم دید که تا به میدان دوستی باز میگردند. مسافه را الکی دیدید، اینجا مسافه 3.4 کیلومتر برای ما نشان داده ایستادند که ورزشگران در آنجا در حرکت هستند. داریا در نزدیکی های به سمت چایخانه راحت حرکت دارد. او عملکی به شاید 3 کیلومتر راه را طی کرده باشد، چون دقیقاً در نزدیکی چایخانه راحت الکی 3.4 کیلومتر می شود و او به همین نقطه نزدیک می آید. این هم ورزشگر بانوی کشوری ویتنام هست که در حرکت بود. بله، فاصله 3.4 کیلومتر را عبور می کند ورزشگر بانوی کشوری قزاقستان داریا و به سمت دانشگاهی اگراری تاجیکستان در حرکت هست. خب نوروز است و سومنک نوروزی ما هم میدان دوستی ما را آرایش داده است. همه این چیزها با همدیگر یک چی میگویند هماهنگی دارند. نوروز است، میدان دوستی است
بیش از 27 کشور عالم رو در اینجا ورزشگران آمدند تا با همدیگر پیام دوستی داشته باشند. این هم ورزشگر بونو انکوسکو و ازبکستان است که در حرکت می باشد و این هم داریا کازاکبای. مسافه 15 کیلومتر رو طی می کنند. از میدان دوستی الکی عبور کرد و به سمت مسافه 13 کیلومتری که در نزدیکی چایخانه راحت، یکی دیگر از جایهای دیدنی کشور ما و آشامیدنی و خوردنی هم گویه می شود، حرکت دارد. وطن ما جشن دارد و جشن بالای جشن، چون امسال چون نوروز اصلا با ورزش پیوند بسیار نزدیک دارد و در همین ایام کشورها آمدند که همراه ما این نوروز بین المللی را که وطن این جشن همین کشور ما محسوب می شود با ما به قول قید کنند یا تجلیل نمایند. خب ورزشگران قزاقستان را برای ما نشان میدهند که در حرکت هست و با گفتیم سمت دانشگاه اگرری در حرکت. البته مسافه را برای ما نشان داده ایستادن. اینجا 54 کیلومتر در باغ احمد دانش قرار داشت ورزشگر بانی که چند لحظه پیش در حرکت بود و این بانو هم به همانجا در حرکت است. ورزشگر بانی کشور عراق که اولین شده از خطی آغاز در حرکت شد، همکنون در صفحه پیش هست و این هم داریا کازاکبای رو میبینیم. و همچنانی که میبینیم داریا کازاکبای و الکی نتیجه بسیار خوبی رو برای خود کسب کرده است از بانی عراقی که اولین شده 1 دقیقه پیش از 2 دقیقه پیش از بانی قزاق در حرکت بود. پشت سر این ورزشگر بانی قزاقی ماند. با مسافه 6.5 کیلومتر نزدیک می شویم. ورزشگر بانی قزاق پیش صفی را ربود از عدنان آوان به سمت دانشگاه اگرری تاجیکستان در حرکت هستیم که تقریبا می شود گفت به نیمه مسافه تعیین شده نزدیک میشیم. تا اونجا 16 کیلومتر است و امروز ببینید چقدر شهر دوشنبه ما زیبا، معاصر و دلپذیر شده است، هم برای مهمانان و هم برای ساکنان کشور. ولی ورزشگر بانی قزاق است که فعلا در صفی پیش و به نظر میرسد نتیجه بهترین را 16 کیلومتر را عبور میکند همکنون، زیرا به دانشگاه اگرری تاجیکستان نزدیک شد. این یکی از قدیمترین دانشگاه های کشور ما می باشد و یکی از معتبرترین دانشگاه های تاجیکستان است که برای کشور ما که خود اگروصناعتی است، یعنی هم اگرری هست و هم صنعتی، بسیار دانشگاه مفید و سازنده است. در هر صورت به نظر می رسد که ورزشگر بانی قزاق الکی از نظر زمانی از دیگر ورزشگران برتریت بیشتری دارد. فقط مانده است ببینیم که ورزشگران کشور ازبکستان و ویتنام چه کار کردن، زیرا طبق روالی که وجود دارد معمولا در سبقت های دوچرخرانی ورزشگران برتر را پس از یعنی از همه آخر با سبقت راه میدهند حرکتشان را آغاز میکنند و این ورزشگر بانی کشور عراقی نو مسافه 16 کیلومتر را طی میکند و به دانشگاه اگرری میرسد. عدنان آوان الکی پیش صفی را از دست داد، ولی در هر صورت در حرکت است تا این مسافه معین شده را طی نماید.
16 کیلومتر را عبور میکند عدنان اوان که تحت رقم 1 در این سبقت اشتراک میکند و اولین شده هم به سبقت آغاز کرده بود. خب باید قید نمویم که از عراق الکی در روزهای گذشته ورزشگران اشتراک کردند ولی تا کنون نتیجه به دست نآوردند. دیروز در سبقت هایی که صورت گرفت از نمودهای گوناگون و همکنون این ورزشگربانی کدام کشور است که اینجا رو عبور میکند متاسفانه شماره او را نمیبینیم. در هر صورت 16 کیلومتر مسافه مسابقه را این ورزشگربانو نیز طی میکند. به هر حال این یک رویداد بسیار مهم است که چمپیونات آسیا در تاجیکستان برگزار می شود و شاید هم برای پیشرفت این رشته در تاجیکستان که هم برای تبلیغ طرز حیات سالم، هم برای سلامتی انسان و هم برای رشد ورزش این نمودی ورزش و عموما معرفگران ملت را تربیت کردن بسیار مهم می باشد. زیرا این رشته در کشور ما در زمان گذشته تاریخی خاصی خودش را دارد که حالا اگر فرصت شد در روزهای بعدی برایتان کم کمی خواهیم گفت. معمولا چمپیونات ها یا عموما تورهای ولسپیدرانی یا دوچرخه سواری را برای آن برگزار میکنند که هم کشور در عرصه بین المللی معرفی گردد، هم مکانهای گردشگری یا توریستیش برای دیگران پیشنهاد گردد و هم زیبایی وطن و افتخارات خود را برای کشورهای دیگر به نمایش گذارند. و واقعا هم امروز شهر دوشنبه ما که با زیبایی خاص خودش واقعا هم دلربا شده است، فصل بهار است، شکفتن است، در حرکت هست. ورزشگران قاره آسیا را که 2/3 جمعیت جهان را تشکیل میکنند در خود جای داده است. ورزشگربانی کشور ویتنام بود که کیلومتر 16 را طی نمود. تای بی هانگ و مشاهده میکنیم ورزشگربانی کشور قزاقستان را که باید تا به محل چارباغ برسد. بله این ورزشگر از کشور ویتنام هست. تای بی هانگ الکی از دانشگاه اگراری عبور کرد و همچنان میکنید ورزشگربانی قزاق از باغ عینی که 9 کیلومتر است عبور کرده است و به سمت محله چارباغ در حرکت می باشد. یکی از محله های زیبا که در منطقه ورزاب تاجیکستان جای دارد و از مکان های واقعا هم دیدنی و گردشگری و توریستی می تواند باشد برای جلب توریست ها در کشور ما. بله ورزشگربانی قزاق پیش از ورزشگربانی عراق در حرکت هست و هم اکنون ورزشگران از محله چارباغ یا نزد باغ عینی بازگشتند، معذرت میخواهم، و به سمت میدان دوستی در حرکت هستند. الکی معلوم میگردد که گردش از باغ عینی بوده است و چون مسافه نسبتاً کوتاه‌تر است، مسافه 15 کیلومتر را تشکیل میدهد، مسافه 24 کیلومتر هستند که تا به گردش محله چارباغ در حرکت می شوند. بله ورزشگران از باغ عینی در حال چرخیدن هستند و همکنون به سمت میدان دوستی در حرکت و این هم دریا کازاکبای از قزاقستان هست که تحت رقم 2 در این سبقت ها اشتراک میکند و به سمت میدان دوستی بازگشت. باید قید نماییم که جاده ها عموما جاده هایی که برای این
سبقت انتخاب شدند از سمت میدان دوستی تا به سمت محله چارباغ. شب شاهراه بلندتر هست، مسافه 9 کیلومتر رو طی میکنند ورزشگر. به عنوان بله این از باغ عینی است و یک از همین گردش یا چرخش که چرخش برای باغ دیدنی عینی می باشد، ورزشگران برمیگردند به سمت میدان دوستی. دوام 5 روز این سبقت ها ادامه خواهند کرد. دیروز علاکه ما یک روز سبقت ها را دیدیم و همین ورزشگران قزاق بودند که در اولین سبقت زینه اول را به خود اختصاص دادند. امروز هم به نظر می رسد که در یک کزک بای فرصت و زمان بهتری را به نامش ثبت کرده ایستاده است و چون از سمت میدان عینی از کیلومتر 9 سبقت تا به میدان دوستی شب جاده یا شاهراه به فایده ورزشگران هست، آنها از آن طرف با سرعت بلندتری می توانند به سمت خط نهایی یا مره در حرکت باشند. بینید و این هم سرعت بلندی ورزشگر بانوی کشوری قزاقستان است که علاکه مسافه 12.5 کیلومتر را یا 12.6 کیلومتر را که بازم به میدان باغ دانش آمده است عبور کرد. داریا کازاکبای که داروی چی میگویند رقم مشخصه خودش در هم اساسیاسیون ولسپیدرانی کنفدراسیون ولسپیدرانی آسیا و هم در اتحادیه ولسپیدرانی بین المللی دارد. ورزشگربانی عراقی است که اولین شده از خط آغاز در حرکت شده بود، ولی از ورزشگربانی کشوری قزاقستان دیر ماند گوییم هم می شود. 11.4 کیلومتر را تا کنون این بانو هم طی کرده است و سرعت را بینید بسیار بلند است. معمولا سرعت ورزشگران از 40 تا 50 کیلومتر ساعت در چنین حالت ها به ثبت می رسد. با نظر می رسد ورزشگربانی کشور قزاقستان علاکه به خط مره نزدیکتر و نزدیکتر می شود و این هم ورزشگر کشوری ویتنام باید باشد که از همه آخر به سبقت آغاز کرد. داریا کازاکبای به نظر می رسد امروز هم زینه اولین سبقتی امروز رو همین ورزشگر بانو به خودش اختصاص می دهد. او علاکه از چایخانه معروفی راحتی ما عبور می کند و همگی چند کیلومتر دیگر می ماند تا تقریبا 2 کیلومتر دیگر 12.6 2.5 کیلومتر دیگر باقی مانده است و این 2.5 کیلومتر را بدون مشکل و با سرعت باز هم بیشتر طی خواهد کرد، زیرا گفتیم که در این سبقت اولین رسیدن مهم نیست، مهم زمان است. برای آنکه individual time trial یعنی رقابت‌های انفرادی زماندار، زمانی طی نمودن این مسافه مهم است. اولین و دوم آمدن مهم نیست. شاید اگر اینجا عراقی اولین هم می آمد، ولی اگر زمانی طی نموده‌اش کم باشد عنوان را یعنی عنوان قهرمان آسیا را به خود نمیگیرد. خب دیگر ورزشگران در مسافه تقریبا 12 کیلومتر در حرکت هستند و این هم ورزشگربانی قزاق به خط نهایی نزدیکتر و نزدیکتر می شود. با اون سرعتی که دارد در چند دقیقه دیگر شاید به خط نهایی می رسد. داریا کازاکبای بله او به خط نهایی نزدیک و بدون شک بهترین نتیجه رو او فعلا دارد، زیرا از نفر اولی که رها شد گذشت و این هم از خط نهایی هم عبور کرد و زمان
تعیین نموده‌اش را هم اکنون داوران به قید میگیرند. معذرت میخوام، این و نفرانی بعدی کم کم به خط نهایی نزدیک میشن، یعنی همگی از نیمه این مسافه سبقت بازگشتند و به سمت خط نهایی مسابقه در حرکت هستند و کم کم آمده به خط نهایی خواهند رسید. گفتیم 6 نفر در این سبقت اشتراک کردند. فاصله بین نفر اول و دوم از مکان آغاز 6 دقیقه بود و این هم ورزشگر بانوی کشوری دیگر به خط نهایی میرسد و از آن عبور میکند. ببینیم که این ورزشگر بانو از کدام کشور هست. ورزشگر بانوی کشوری ازبکستان آنا کوسکووا است که دوم شده آمد و این هم ورزشگری که بانویی که اولین شده از خط آغاز در حرکت بود. عدنان آوان به خط نهایی مسابقه نزدیک می شود و الکی از 2 نفر عقیب افتاد از ورزشگر بانوی کشور ازبکستان و قزاقستان، در حالی که اولین شده به حرکت در آمده بود. عدنان آوان از خط نهایی عبور می کند. خودش هم سرجنبانیش معلوم است که از نتیجه به دست آوردهش راضی نیست، ولی این ورزش هست. رضایت مهم نیست، مهارت، هنر، استقامت و استواری مهم است که تا چه حد می توانی از نیروی خود کارگیری و این نیرو را چگونه تقسیم بندی کنی تا در بخش های گوناگون سبقت بتوانی به طور استوار و درست به حرکت بیایی. و این هم ورزشگری چهارم ما به خط نهایی نزدیک می شود و بیاد ببینیم که این ورزشگر بانی کشوری کدام کشور هست. حالا از شماره در پوشینش بوده باید معین میکردیم که متاسفانه دیدن نمی شود. در هر صورت ورزشگران کشوری امارات متحده عرب بودند به نظر می رسد و این هم ورزشگری کشوری ویتنام است که آخرین نفری بود که به سبقت پرداخته بود و همکنون این ورزشگر بانو هم از خط نهایی عبور می کند. معذرت میخوام، این ورزشگر بانو از کشوری تایلند هست. سای سینگ جتراپورن است که آمد و پنجمین نفر شد. به نظر میرسد که این ورزشگر از کشور ویتنام باشد. معذرت میخواهم و او هم به خط نهایی نزدیک شد. از همه آخران نفری بود که به سبقت ها برآمد. بله، ورزشگر بانوی کشوری ویتنام هست و هم دسته هایش و سرمربیش با او تشویق میکنند که تا به آخر تلاش کند تا زمان هرچه بهتر برایش به ثبت رسد. این برای نشاندادی خودش یا رکورد خودش بسیار خوب خواهد بود، چون یکی از ضرب المثل های بسیار رایج در همه نمودی ورزش ها این است که کوشش کنید رکورد های هر روزه خود را بشکنید و همینطور ورزشگر بانوی کشوری ویتنام تای بی هونگ هم از خط نهایی عبور کرد و این سبقت هم به انجام میرسد و طبق آن چیزی که ما مشاهده کردیم به نظر میرسد که ورزشگر بانوی کشور قزاقستان دریا کازاکبای بهترین نتیجه را باید به دست آورده باشد، زیرا از همه ورزشگران دیگر فاصله بیشتر داشت. نزدیکترین نفری که مدت زمانش با مدت زمانی ورزشگر بانوی کشوری ازبکستان میتواند نزدیک باشد این آنا کوسکووا از کشوری ازبکستان هست. خب ورزشگر بانوان با اینکه از خط نهایی عبور کردن یک چند ثانیه دیگری هم دوچرخه رانی میکنند تا وضعیت بدن رو معتدل کنند، سپس به نتیجه گیری میپردازیم و غالبان را معین خواهند کرد. امروز اولین سبقت ها در این میدان از همین بین این ورزشگران
варзишгарони бонӯ буд ки сурат гирифт аз 6 кишвари осиёӣ дар он иштирок доштанд аз кишварҳои ироқ, амороти муттаҳидаи араб, қазоқистон, таиланд, узбекистон ва ветнам. умедворем дар чемпионатҳои баъдӣ дар сабқатҳои занона бонувони тоҷик низ иштирок кунанд, чун имрӯзҳо ҳама гуна шароитҳо фароҳам шудаанд. чӣ дар намуди велотрек, чӣ дар намуди велосипед ё дучархаронии шоҳроҳҳо. федератсияи дучархасавории кишварон чанд соли ахир бисёр фаъол шудааст ва давраҳои омӯзишию ҳалқаҳои омӯзишии зиёдеро ташкил карданд. то ҷои хабар дорем тавонистанд ҳатто таҷҳизоти зиёдеро ба тоҷикистон биёваранд. ташаккур ки ғамхори оила ҳастед. ташаккур ки вақтатонро сарфа мекунед. ташаккур ки ғамхори волидон ҳастед. алло модарҷон, ман омадаистам. аллакай 600 000 нафар ба мо боварӣ карда зиндагии якдигарро беҳтар мекунанд. мо бошем ҳамчун сипос барои пардохт бо алифмоби 1% кешбек медиҳем.
баргузории чемпионати осиё оид ба дучархасаворӣ дар шаҳри душанбе на танҳо ҷиҳати муаррифии кишвари мо балки дар заминаи рушди ҳамкориҳои гуногун ҷабҳаи варзишӣ аз ҷумла дар риштаи дучархасаворӣ низ мусоидат мекунад. имрӯз ҳам ҷиҳати ошноӣ бо рафти баргузории чемпионати осиё ва баррасии заминаҳои ҳамкориҳои дуҷониба ва чандҷониба Давид Лапартиен, президенти иттиҳодияи байналмилалии дучархасаворӣ ва Раҷа Сабта Октоҳари, муовини аввали президенти конфедератсияи дучархасавории осиё ва ҳамзамон президенти кумитаи миллии олимпии Индонезия вориди Тоҷикистон шуданд. дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе меҳмононро намояндагони кумитаи миллии олимпӣ ва федератсияи дучархасавории Тоҷикистон истиқболи гарм гирифтанд. зимни мусоҳиба меҳмонон ҳадафи сафарашон ба кишвари моро чунин баён карданд. аввалан хушбахт ҳастам, зеро аввалин бор ба Тоҷикистон сафар мекунам, вале медонам шумо миллати варзишӣ ҳастед. душанбе мизбони чемпионати осиё шуда варзишгарони кишварҳои зиёде инҷо ҷамъ шуданд ва ҳадафи ман ҳам вохӯрӣ бо ҳайатҳои ин кишварҳо ва мушоҳидаи ҷараёни чемпионат мебошад. мақсадҳои дигари ман ошноӣ бо фарҳанги мардуми инҷо ва бо дидор бо масъулон ва намояндагони федератсияи дучархасаворӣ ҷиҳати ояндаи дурахшони ин ришта дар инҷо машварат намоем. дучархасаворӣ фақат мусобиқа нест, балки равиши зиндагӣ ва воситаи нақлиёт низ мебошаду шодам ки Тоҷикистон дар ин заминҳо низ пеш меравад. бисёр шодам ки Тоҷикистон омадам. умедворам кишвари шумо ҳам мисли Индонезия мизбони бозиҳои осиёӣ, бозиҳои паралимпии осиё ва дигар мусобиқаҳои байналмилалӣ хоҳад гашт. Тоҷикистон тавонист мизбони чемпионати осиё гардад ва ин оғози рушди қобили таваҷҷӯҳ дар дучархасавории Тоҷикистон хоҳад буд. мо инҷо ҳамчунин имконият ва фурсатҳои ҳамкориҳои гуногунро ҷиҳати рушди варзиш матраҳ ва баррасӣ хоҳем кард. дар ҳар сурат мо ҳам умедворем сафари масъулони иттиҳодияи байналмилалии дучархасаворӣ ва конфедератсияи дучархасавории осиё ҷиҳати рушди ин риштаи варзишӣ дар ватани мо манфиатовар хоҳад шуд. Подскользнулся и на 300 метров вниз упал. Меня зовут Алексей, фамилия моя Кириенко. Я из Подмосковья. Цель приезда была подняться на пик Исмаила Самани, чтобы закрыть снежного барса. Поздравляю. Спасибо. Нет, получается, что это вершина, да. То есть крайний раз был в 90-м году, то есть получается 28 лет. 28 лет вы шли к званию снежного барса. Не то, что шел, но как бы не давало мне покоя то, что это засыпал, просыпался с мыслью, что то есть нужно приехать и подняться. Но не думал, что коммунизм такая сложная гора, тяжелая. Далась тяжело? Да. Ну это по сути можно сказать 3 горы, то есть там
Вот, так что очень непростая. Кстати, потерял 15 килограмм. Нет, все прекрасно, организация супер, то есть все, то есть рекомендую. То есть, так что приезжайте, никого не слушайте. Можно отдыхать, да, в Таджикистане? Нужно. Вот. Главное, что потрясающие горы. Так что приезжайте. Меня зовут Рунова Настя. Это мое хобби, я увлекаюсь альпинизмом, если можно так сказать. И давно увлекаетесь? Года два, 2,5. 2,5 года и на 7? Да. Ну вот на одну сходила уже. Да? Вас можно поздравить? Да. И на какую вы сходили? На пик Корженевской. Как ощущения? Мне понравилось. Просто приехать, увидеть эти горы, увидеть добрых людей, которые вокруг находятся. Вот. Увидеть землю, которая сначала такая зеленая, потом такая безжизненная, потом такая холодная. Вот. Увидеть, что все равно люди остаются людьми и внизу, и наверху. Bonjour Tadjikistan, nous sommes avec vous sur Télé Safina. дар ин наврӯз чӣ навгонӣ аст? Ман онҳоро танҳо барои ту пухтам бодастони худ. ин либосро барои вохӯрӣ бо волидайнам мепӯшам. боз як навгонист. салом, ман духтури диетолог Нилу Бобокалонова мебошам. ҳамчун мутахассиси соҳаи диетологӣ бо боварӣ гуфта метавонам, ки гӯшти босифат барои саломатӣ фоидабахш мебошад. таҷриба нишон медиҳад, ки сифати гӯшт аз бисёр омилҳо вобаста буда на танҳо шароити парвариш ва хӯроки чорво, балки таърихи пайдоиши онҳо аҳамияти калон дорад. дар комплекси мармарӣ буқачаҳо аз иттиҳоди аврупо оварда шудаанд, ки маъмултарин дар ҷаҳон ба монанди абердин ангус, лимузин, симентал, шароле, обрак, свис браун ва ғайраҳо. чанд сухан дар бораи фоиданокии гӯшти буқачаҳои мармарӣ. фоиданокӣ дар таносуби дурустии равғаниҳои серғизо ва сернашуда мебошад. таркиби асосии равғанҳои серғизо ин кислотаи стеаринӣ мебошад. он холестерини хунро баланд намекунад ва ин барои дӯстдорони ғизои солим хеле муҳим аст. дар таркиби гӯшт моддаҳои барои инсон муҳим, аз он ҷумла сафедаҳо, равғаниҳо ва карбогидратҳо. инчунин сафедаҳо дорои аминокислотаҳо мавҷуданд.
ва аз кислотаҳои серавғани серғизо, омега 3, омега 6 ва ғайраҳо иборатанд. Гӯшт аз витаминҳои Е, ПП, К ва гурӯҳи Б бой буда, инчунин дорои маъданҳои зерин аст: калий, магний, оҳан, калсий, марганец, мис, натрий, селен, рӯҳ. Гӯшти мармариро метавонед аз супермаркетҳо ва бозорҳои шаҳри Душанбе дастрас намоед. Гӯшти буқачаҳои зотии ширкати Мармарӣ ба стандартҳои байналмилалӣ ҷавобгӯ аст. Мармарӣ, лаззати ҳақиқии гӯшт. кайҳо боз мехостед ба телевизиони рақамӣ пайваст шавед? Инро ба шумо мавҷи сомон
نوروز بین‌المللی باز برای سه قزاقبای بسیار مهارت خوب نشان داد و اولین شد از خط نهایی عبور کرد، با اینکه نفری اول نبود که به سبقت پرداخته است، ولی در هر صورت زینه اول را صاحب نگردید، زیرا مدت زمانی به دست آورده ورزشگری دیگر کشور است که بهترین نتیجه است و حالا در مراسم رسمی جایزه سپاری به غالبان چمپیونات آسیا آید به دوچرخه سواری در شاهراه میان بانوان جوان در سبقت‌های انفرادی به مسافه 15 کیلومتر همکنون اعلام می‌گردند. و همینطور زینه سیوم این سبقت را که به مسافه 15 کیلومتر بود ورزشگر کشور ویتنام به خود اختصاص می‌دهد که در سبقت‌های موجود بوده او هم هنر و مهارت والا نشان داد و صاحب نشان برنجی چمپیونات آسیا گردید. ورزشگربانی کشور ویتنام تای بی هانگ یا نگوین تای بی هانگ است که با مقام افتخاری سیوم نائل گردید و مدت زمانی که او در این سبقت مسافه 15 کیلومتر را طی کرد این گونه بود که او این مسافه را در 21 دقیقه و 57 تا 163 ثانیه طی نمود. و همینطور سه ورزشگری که در مقام افتخاری امروز در چمپیونات آسیا قرار میگیرند و به نوبت به آنها مدال ها سپرده می شود. اینها ورزشگران کشور ازبکستان، ویتنام و قزاقستان هستند که نکته جالب اینجاست که دیروز هم در میان بانوان در سبقت های دستوی بانوان حرفه‌ای ورزشگر بانوان کشور ازبکستان توانسته بودند زینه اول را به خود اختصاص دهند. در زینه دوم کشور قزاقستان بود، در زینه سوم ایران بود و امروز هم تقریبا همان چیز بجز زینه سوم باقی ماند میان بانوان نورس. البته امروز این سبقت صورت گرفت، دیروز میان دستوی بانوان حرفه‌ای بود. همینطور مسئولان کمیته کار با جوانان و ورزش و مسئولان شهر دوشنبه در اینجا به ورزشگران نشان و گواهینامه و همچنین تحفه ها را تقدیم می‌گردانند. همینطور زینه سومی با این رقابت ها نماینده کشور ویتنام نگوین تای بی هانگ است که مدال برنجی را به گردن می آویزد و دستگل هم از وطن نوروز برای او به ارمغان می آورند و همچنین در زینه دوم باشد ورزشگران کشور قزاقستان است که در یک قزاقبای می باشد که مسافه مسابقه را در 20 دقیقه و 54 و 601 تا ثانیه طی نمود. با اینکه گفتیم اون نفر اول بود که از خط نهایی عبور کرد و همه امکانیت ها را داشت برای عنوان قهرمان آسیا شدن، اما این عنوان را از او ورزشگران کشور ازبکستان آنا کوسکووا میره باید و عنوان قهرمانی آسیا را این ورزشگران جوان کشور همسایه ما با خود به کشور ازبکستان میبرد. این دومین مدال طلای بانوان ازبکستان در چمپیونات آسیا، البته در میان آنهایی که هیچ مشکلی در سلامتیشان ندارند، زیرا در میان دوچرخه سواران پارالیمپی نیز ازبکستان چندین مدال طلا به دست آورد. دقیق‌ترش گویم 3 مدال طلای دیگر در میان پارالیمپی ها دوچرخه سواری پارالیمپی ها به دست می آورد و این هم پیراهن قهرمانی یا غالب به ورزشگر بانو آنا کوسکووا و پوشانیده می شود در تمام مسابقه ولسپیدرانی یا دوچرخه سواری که چه در تور د فرانس چه در تورهای سطح جهانی و منطقه‌ای و چمپیونات های جهانی و آسیا با غالب مسابقه پیراهن مخصوص با رنگ های مخصوص پوشانیده می شود که اکثرا حتی اگر در چمپیونات جهان هم روید همین گونه پیراهن به ورزشگران پوشانیده می شود و این هم دستاویزی از تاجیکستان برای جایزه داران قهرمانی آسیا آید به دوچرخه سواری شاهراه 41مین قهرمانی است و با آنها داده می شود تا با خود به وطنشان ببرند. یک عکس خاطروی هم گرفته می شود. باز هم قید می دهیم یک خاطره بسیار خوب از
شهر دوشنبه از نوروزی عجم، از میدان دوستی ما که واقعا هم دوستی بین اشتراکچیان کشورهای آسیایی رو که عموما 41 کشور عضو کنفدراسیون دوچرخه سواری آسیا می باشند و همکنون به افتخار قهرمان آسیا آید به دوچرخه سواری در شاهراه میان بانوان جوان سرود ملی ازبکستان صدا می دهد. مبارک باشد بر باز آنا کوسکووا که توانست برای کشورش یک چنین افتخار را بیافرد و سرود ملی آنها را به فراز میدان آنا کوسکووا بود که توانسته بود به همراهی 3 نفر دیگر در سبقت‌های دستوی زینه اول را به خود اختصاص داده بود. بازم یک بار دیگر به آنا کوسکووا عنوان قهرمانی مبارک و برای 2 ورزشگر دیگر کازاکبایداریا و تایبی هانگ مقام‌های افتخاری مبارک باشد.
ایام نوروز است در تاجیکستان و واقعا هم نوروز جشن احیای طبیعت یا نوشوی طبیعت هست و پس از 2 سال مشکلات کووید در سراسر دنیا چمپیونات آسیا عاید به دوچرخه سواری در دوشنبه آغاز می گردد یا در حال برگزاری است و همکنون یکی دیگر از سبقت های این چمپیونات را با هم دیگر تماشا میکنیم که مسیر آن را از میدان دوستی که این پیام دوستی تاجیکستان به سراسر عالم به خصوص قاره آسیا داده می شود این گونه صورت می گیرد که شما لوحه را در اینجا می بینید. باز هم همان مسیر یعنی به سمت مهمانخانه بسیار زیبای سیرنا که در این چمپیونات هم برای مهمانان این چمپیونات مکانی استراحت و مکانی بود و باش گردیده است و همچنین از پارک یا باغ احمد دانش که یکی از زیباترین باغ‌های کشور با گل و گلگشت‌های زیبایش که همیشه در بهاران بزم لاله‌ها را برپا می‌کند و همین گونه ورزشگران به سمت محله چارباغ در حرکت می‌شوند چون مسافت 24 کیلومتر است. از منطقه باغ عینی باز نمی‌گردند و از محله چارباغ سپس حرکت می‌شود به سمت قصر یا مجمعی ورزشی آبی و قصر تنیس و مجمع ورزشی آبی که با شکوه‌ترین ورزشگاه کشورمان محسوب می شود و شاید فرار رسد روزی که در آنجا نیز چمپیونات آسیا یا چمپیونات جهان عاید به شناوری و مسابقه‌های تنیس و دیگر مسابقه‌های بین‌المللی را دایر کنیم و همینطور انجام مسابقه باز هم در میدان دوستی است و ما این رقابت‌ها را وطن ما را که معرفی می‌کند از میدان دوستی آغاز می‌بخشیم و به میدان دوستی هم ختمش می‌دهیم. همینطور رقابت‌های چمپیونات آسیا به دوچرخه سواری شاهراه میان مردان جوان است که در مسافت 24 کیلومتر برگزار می‌شود و این هم اشتراکیانی که برای ما و شما شماره و رقم‌های آنها را نیز اینجا نشان می‌دهند و تعداد اشتراکیان 8 نفر خواهند بود. رقابت‌ها یا سبقت‌ها انفرادی صورت خواهند گرفت و باز هم مدت دار همونچونه که چند لحظه پیش ما دیدیم که در سبقت‌های بانوان جوان هم که انفرادی صورت گرفت مدت دار بود با اینکه ورزشگر بانوی کشوری قزاقستان اولین شده از خط نهایی عبور کرد اما عنوان قهرمانی نصیب ورزشگری کشوری ازبکستان گردید. همینطور اولین ورزشگر هم در این سبقت‌های انفرادی آماده رقابت می باشد که آن هم ورزشگر کشوری پاکستان هست. عزیز افنان است که در میان مردان تحت رقم 13 به حرکت در می آید و این صدای هشتکی که شما می شنوید صدای هشتک آماده بودن ورزشگر رو برای آغاز سبقت نشان میدهد و یک صدای هشتک دیگر و پس از شمارش معکوس 5 ثانیه اولین ورزشگر جوان مرد در سبقت هایی که به مدت زمان وابسته است در حرکت میشن. مدت زمان این است که نابسته از نفر چندم از خط نهایی عبور کردنش وقتی صرف کردنش در 24 کیلومتر در نظر گرفته می شود. خب آماده هستیم و الکی یک سبقت انفرادی میان بانوان به انجام رسید. عنوان قهرمان رو ورزشگران کشور ازبکستان ورزشگر بانوی جوان ازبک به دست آورد انا کوسکووا و در اینجا هم یک ورزشگر بسیار توانایی ازبک حضور دارد البته و همینطور آغاز می شود و ورزشگر کشور پاکستان عزیز افشین هم که او هم خودش صاحب آیدی کارت یا کارت مخصوصی فدراسیون بین المللی دوچرخه سواری را دارد در حرکت می شود. تحت رقم 13 در حرکت هست و پس از 1 دقیقه ورزشگر دیگر سبقت را آغاز می کند و این هم ورزشگر کشور عراق می باشد که اینجا آمادگی می بیند تا چند ثانیه دیگر به حرکت در آید. عبدالله سلیمان وهبی هست یا وهبی هست که
قرار است که 3 ثانیه دیگر او هم به حرکت آغاز کند و این ورزشگری کشور عراقی هم به سبقت می پردازد. همگی تا مهمانخانه سرینا می روند و سپس به سمت محله چهارباغ برمیگردند. ورزشگران کشور عراق تا کنون من جایی ندیدم که در روز گذشته نتیجه ای رو به دست آورده باشند. امروز هم بانوی آنها اولین شده در حرکت بود ولی در نهایت زینه سوم را گرفت. خب ورزشگر کشور ایران اینجا آمادگی می‌بیند. درزی رمندی محمد او تحت رقم 1 به رقابت خواهد پرداخت. و اولین شده ورزشگر کشور پاکستان از 1.3 کیلومتر مسافه مسابقه عبور کرده به سمت بالا برگشت و این هم ورزشگر درزی رمندی محمد به حرکت در میاد و صدای سرمربی او رو هم اینجا شنیدیم که میگه برو باش، یعنی برو که بروی. در هر صورت حرکت میکند درزی رمندی محمد از کشور ایران تحت رقم 1 اینجا به سبقت ها میپردازد و این هم ورزشگر کشور پاکستان هست. عزیز افنین که مسافه 1.3 کیلومتر رو چند لحظه پیش دیده بودیم که طی کرده است و این هم ورزشگر دیگر از کشور مغولستان هست که قرار است به حرکت در بیاد. حالا نام و فامیلش را برای ما خواهند گفت. التنگرل دو جرگال است که از کشور مغولستان در حرکت می بیاید و او تحت رقم 7 به میدان میبرد و 4مین نفری است که به سبقت آغاز کرد. مسافه مسابقه باز هم یک بار دیگر اگر تکرار شود میگوییم که 24 کیلومتر است، طولانی تر از مسافه‌ای که بانوان جوان طی کردند و قرار است که مردان جوان هم یا این جوانان کشورهای پاکستان، عراق، ایران، مغولستان این مسافه را طی کنند. و این هم ورزشگر کشور ما هست که الکی در پوشینش نوشته شده است تاجیکستان و با لباس های پرچم ملی ما آراسته شده است. ورزشگر نجیب الله رستموف است که اولین بار است در چمپیونات آسیا اشتراک میکند. امیدواریم که کشور ما را ارزنده نمایندگی خواهد کرد، با اینکه در حیات دسته های دیگر ورزشگران بسیار قوی هستند ولی امیدواریم که این ورزشگری ما هم میتواند که از خود در این چمپیونات آسیا نشان باقی بگذارد و متحول کند. ورزش دوچرخه سواری را در کشور ما با سرعت خوب در حرکت هست. تحت رقم 19 نجیب الله رستموف که او هم الکی صاحب ایدی شناسنامه خود یا کارت ایدی خود، کارت شناسنامه خود در اتحادیه بین المللی دوچرخه سواری گردید. و همینطور درباره آن ورزشگرانی که گفتیم باز هم میتونن در این سبقت برای عنوان قهرمانی تلاش کنند. همین ورزشگر کشور ازبکستان هست سلطانوف سمندر که او همچنین با تور امارات متحده عرب در سال 2022 در فرانسه تیاری دیده است و قرار است که برای ورزشگران کشور ازبکستان افتخار آفرینی کند، مثل بانوی جوانی که چند لحظه پیش برای هموطنانش توانست عنوان قهرمانی را به ارمغان آورد. خب تا کنون از 8 اشتراکچی 6 نفر در حرکت شدند و مانده است ورزشگر کشور تایلند که اینجا به حرکت در می آید و این ورزشگر را هم حالا برای ما معرفی خواهند کرد. هر ورزشگر با فاصله 1 دقیقه از مکان
در حرکت می شوند. و این ورزشگر که از کشور تایلند است، تیناپات موانگدت هست، او هم تحت رقم 15 و سبقت می پردازد و این ورزشگر هم با اشتراک در چمپیونات آسیا صاحب رقم مشخصی خود در اتحادیه بین المللی دوچرخه سواری که همین دیروز پرزیدنت آن لپارتین با تاجیکستان وارد شد تا از نزدیک با جریان چمپیونات آسیا آشنا شود. همچنین مسئولان کنفدراسیون دوچرخه سواری آسیا نیز اینجا حضور دارند و این هم ورزشگری کشور قزاقستان است که الکی در چمپیونات جهان میان جوانان اشتراک کرده است و هنر و مهارت بسیار والایی دارد و در دوچرخه سواری دو روزه که در کشور ترکیه برگزار شده بود میان جوانان الکی زینه سیم را به خود اختصاص داده بود در مجموعی پس از دو روزی سبقت ها. این هم واگانوف الکسی می باشد که آخرین ورزشگری بود که از خط آغاز به حرکت در میاد و تحت رقم 4 می باشد. همینطور آخرین اشتراکی هم به حرکت در آمد و تا به مهمانخانه سرینا می رود و بر می گردد و اینجا عزیز افنان را از پاکستان ببینیم که با کیلومترهای دیگر راه میاد. این هم ورزشگر کشور تاجیکستان هست، رستموف نجیب الله و این هم میدان دوستی که سبقت آغاز گرده. حالا باید ورزشگران به سمت محل چارباغ در حرکت باشند و میبینیم که الکی 12 کیلومتر را طی کرده است رستموف نجیب الله از تاجیکستان و به سمت کیلومترهای 4 و 5 در حرکت هست. و این هم ورزشگر کشور ایران هست از تحت رقم 1 محمد که نفر سوم بود که با سبقت پرداخت و نوارهای بسیار دیدنی از شهر دوشنبه. این هم ورزشگر کشور ازبکستان است که از او انتظار عنوان قهرمانی و در میان بانوان نیز ورزشگر که در ورزش بانوانی که از کشور عراق بود در سبقت آغاز کرد نفر اول ولی در نهایت جای آخر را گرفت و اینجا مردان عراقی هم با هنرنمایی پرداخته ایستادند و همچنانی که میبینیم مسافه 13 کیلومتر را این ورزشگر عراقی عبدالله سلیمان وهبی طی نموده گذشتنی از این کیلومتر و به سمت کیلومترهای بعدی در حرکت هست. رستموف نجیب الله ورزشگر کشور ما با چایخانه بسیار راحت نزدیک می شود 13 کیلومتر و آخران ورزشگری که اینجا با سبقت پرداخته بود واگانوف الکسی تحت رقم 4 و این هم ورزشگری که از تایلند بود. برای ما چند لحظه نشان دادن. به هر حال میزبان چمپیونات آسیا با دوچرخه سواری شاهراه کشور تاجیکستان است. امیدواریم که نجیب الله رستموفی که اینجا از طرف تاجیکستان به هنرنمایی میپردازد نتیجه خوبی را به هر حال کسب خواهد کرد و ورزشگر کشور عراق الکی 16 کیلومتر را سپری کرد. سلیمان عبدالله این هم ورزشگر کشور قزاقستان است که کیلومتر 12 کیلومتر را طی کردن از میدان دوستی عبور نمود و با ادامه رقابت میپردازد. سلیمان وهبی در حرکت هست و با دانشگاه اگراری تاجیکستان نزدیک می شود. اگر خطا نکنم بله نزدیک شده است و اینجا
تقریبا 6.4 کیلومتر را عبور کرده است. اولین نفری که به میانه سبقت نزدیک شده و اینجا در مسافه 6.4 کیلومتر باز ورزشکاری دیگر از کشور عراق اگر خطا نکنم در حرکت هست که او هم از دانشگاه اگراری تاجیکستان عبور کرد و نوبت به ورزشکاری تاجیک است که از مسافه 5.4 کیلومتر در حال عبور کردن است. باغ بسیار دیدنی و بزم لاله‌زاری که در داخل باغ احمدی دانش وجود دارد در حال عبور کردن هست و این هم ورزشکاری تاجیک با رنگ پرچم ملتمان آراسته شده است. لباسهایش که بسیار رمزی است از نزد باغ احمدی دانش 5.4 کیلومتر عبور کرد و امیدواریم که نتیجه خوبی رو به بار خواهد آورد. تا جایی میدونیم از سمت میدان دوستی تا به محله چارباغ جاده کمی هم دشوارتر هست عبور کردنش، زیرا شیب بلندی رو طی میکنند ورزشگران و از بالا از باغ محله چارباغ بازگشتن به سمت پایان سرعت بیشتر می شود، زیرا سراشیبی است و فرصت برای سرعت افزایی بسیار خوب. بازم به ورزشکاری ما برمیگردیم. نجیب الله رستموف گفتیم اولین بار است که در چمپیونات آسیا اشتراک میکند و عموما ورزشکاران تاجیک اولین بار است که در این چمپیونات حضور پیدا میکنند و این هم ورزشکاری کشور ایران هست که به باغ عینی نزدیک می شود و یعنی به کیلومتر 9 و پشت سر او در حرکت هست ورزشکاری تاجیک. همین نجیب الله رستموف که او هم به کیلومتر 6 مسابقه نزدیک است و این هم دوچرخه‌رانی او از نزدیک. به هر حال امیدواریم که تواند نتیجه ارزنده به دست آورد، با اینکه میدونیم در هیئت ورزشکاران جوانی که امروز در این رقابت با همدیگر در نبرد میشن، ولی حالا حدود 6.4 کیلومتر رو عبور میکنند نجیب الله رستموف و به سمت محله چارباغ او هم در حرکت هست. ورزشگر کشور عراق هست سلیمان وهبی. او الکی از باغ عینی هم عبور کرده و به سمت محله چارباغ در حرکت می باشد و ما باز هم برمیگردیم به ورزشگری کشور خودمان یعنی تاجیکستان، ولی در هر صورت سلیمان وهبی رو باز دوباره برای ما نشان میدهند که به سمت محله چارباغ یعنی نیمه تقریبا، البته نیمه نیست چون نه برعکس نیمه هست چون 12 کیلومتر تا آنجا مسافه وجود دارد. همکنون مسافه کیلومتر 9 یعنی باغ عینی را این ورزشگری که در اکران های خود میبینید سپری میکند. ورزشگری کشوری ایران بود است که کیلومتر 9 را سپری کرد، محمد درزی. ورزشگر کشور مغولستان است اگر خطا نکنم در حرکت. بله، ورزشگر کشور مغولستان است. دوا جرگال التنگرل تا نامش رو میگیریم. او الکی نیمی از سبقت رو طی میکند و او هم در نزدیکی باغ عینی است و 9 کیلومتر رو او هم به احتمال زیاد طی کرده است و این هم طبیعت زیبایی تاجیکستان است که در فصل بهار احیا می شود و مسابقه های دوچرخه سواری آسیا را نیز احیا کرده است. واقعا هم هر باز هم اگر تکرار شده یک بار دیگر بگویم که اکثری مسابقه های دوچرخه رانی جهانی، تورهای جهانی اصلا برای نمایش مکانهای دیدنی توریستی افتخارات هر کشور برگزار می شود و
مسیر مسابقه را آنگونه تشکیل میکنند که مکانهای زیبا و مکانهای دیدنی را برای جلب جهانگردان، برای جلب مسابقه‌های دیگری سطح جهانی پیشکش میکنند. ورزشگر کشور قزاقستان بود که در حرکت بود. به هر حال نفر اول را بیشتر برای ما نشان میدن. احتمالاً این سلیمان وهبی هست که در حرکت هست، چون بیشتر او را نشان داده هستند. احتمالاً در صفحه پیش قرار دارد. و این هم ورزشگر کشور ایران محمد رمندی در نزدیک کارخانه سیمان تاجیکستان و او هم به نیمه مسابقه نزدیک شده است، یعنی با کیلومتر 12. و همچنانی که می‌بینیم دو ورزشگر به همدیگر بسیار نزدیک شدند. حتی هیئت‌های همراهشان نیز با همدیگر نزدیکند. ورزشگر کشور عراق است نخست و در زینه دوم یک ورزشگر دیگر در حرکت است که حالا اگر نزدیکتر بیایند ما خواهیم دید. و این ورزشگر کشور پاکستان باید باشد اگر خطا نکنم، چون شماره های آنها را نمیبینیم. به هر حال اگر از کنار دیده شود مسافه 9 کیلومتر را گذشتند از باغ عینی این دو ورزشگر هم و هموطنی ما هم اکنون اینجا در حرکت. سمندر سلطانوف رو هم یک چند لحظه برای ما نشان دادن که میگویم یکی از داوطلبان اساسی این سبقت محسوب می شود، چون آمادگیش را در کشور فرانسه دیده است، دوره های آموزشی در آنجا برگزار کرده. همین ورزشگر ازبکستان و پای در پای او ورزشگر تاجیکستان اگر خطا نکنم در حرکت می باشد. البته ورزشگر تاجیکستان پیش از ورزشگر ازبکستان یک دقیقه پیشتر در حرکت بود و الکی ببینید که سمندر سلطانوف توانسته است از ورزشگری ما در همین 9 کیلومتر اول بگذرد. محمد سلیمان عبدالله هست این ورزشگر در حرکت و ببینید که به محله چارباغ نزدیک شدیم. یعنی این ورزشگر اولین شده به محله‌ای که نیمه از مسافه مسابقه را تشکیل می‌دهد نزدیک آمده است. بله، کیلومتر 12 سبقت است محله چارباغ و می‌بینیم که از عقب دو ورزشگران دیگری هم با این محمد سلیمان وهبی نزدیک شدند. چند لحظه دیگر ما خواهیم دید که در گردش چارباغ باز چند ورزشگر دیگر با نفری که اول از خط نهایی از خط آغاز سبقت را شروع کرده بود نزدیک شدند. همون مارشال هایی که آماده ایستادند معنای آن را دارد که در نزدیکی باز ورزشگر دیگری هم در حرکت هست و این ورزشگر واقعا هم ورزشگر ایرانی است که در حرکت می شود. محمد درزی بسیار نزدیک آمده است با سلیمان عبدالله عراقی و کم کم ورزشگران دیگر هم به منطقه یا محله چارباغ که محله بسیار زیبا و شکوفای تاجیکستان است نزدیک آمدند. از جمله همین ورزشگری کشوری اگر خطا نکنم مغولستان باید باشد. بله، ورزشگر کشوری مغولستان است که در حرکت هست و او هم با منطقه‌ای که میانه این سبقت را تشکیل می‌دهد نزدیک میشه. 12 کیلومتر را هم اکنون در این چرخش طی نمود و 12 کیلومتر دیگر در پیش دارد. درزی دواجرگال التنگرل با منطقه آسانتری سبقت که سراشیبی است نزدیک آمد. ورزشگر کشور پاکستان در حرکت می باشد. او هم با منطقه یا محله
چورباغ نزدیک است با اینکه نفری اول بود. ببینید الکی از زیادی ها عقیب مانده است عزیز افنان و سرعتش هم چندان زیاد نیست. 12 کیلومتر را طی کرد این ورزشگر هم که تحت رقم 13 در حرکت می باشد و این هم ورزشگری کشور عراق است که پس از افنان عزیز برآمده بود سلیمان عبدالله، ولی او در صف پیش است. اما هنوز هم در صف پیش بودن معنای آن را ندارد که این نفر غالب می شد، ولی در پیش باز کیلومترهای بسیار زیادی هم هستند و همکنون به نظر می رسد که این ورزشگر به کیلومتر 12 نزدیک شده ایستاده است. طبیعت بسیار با صفای کشور. و این هم ورزشگری ما رستموف نجیبولا از تاجیکستان که پای در پای دیگر ورزشگر در حرکت می باشد. بله، اینجا بازار کوشانیان است، از بازارهای نو و معاصر تاجیکستان که ورزشگر عراق الک از کیلومتر 15 عبور کرد دقیقاً و این هم ورزشگر کشور ازبکستان، همان نفری که گفتیم سلطانوف سمندر و از داوطلبان اساسی محسوب می شود. او هم مسافه 12 کیلومتر را در این مدت زمان یعنی تقریبا در 22 دقیقه طی نمود. معذرت خواهم، در 22 دقیقه نیست، زیرا او الکی در دقیقه پنجم حدود 15 دقیقه یا 16 دقیقه وقت گرفتند. هموطنی ما که میزبان این مسابقات است، او هم از خط 12 کیلومتر عبور کرد. مسافه 15 کیلومتر را سلیمان عبدالله عبور میکند از پیش بازار کوشانیان و نزدیک می شود به قصر با حشمت تنیس و مجمع ورزشی آبی. ورزشگر کشور تایلند را ببینیم در حرکت هست. تیناپات ماونگدیت معلوم می شد که او هم ورزشگری خوب هست و توانسته است که در زینه های یعنی معمولا چنین است که بهترین ورزشگران را آخرین سر می دهند. او در بین ورزشگرانی که آخرین سر داشتند در سگانه برتر یعنی قرار دارد در میان سلطانوف سمندر و الکسی واگانوف که او الکی اشتراکش را در چمپیونات جهان میان جوانان به ثبت رسانیده است. البته اونجا زینه 19 رو به خود اختصاص داده بود در سبقت‌های عمومی، ولی در کشور ترکیه در سبقت‌های چند روزه زینه 3 رو صاحب گردیده بود. و این هم ورزشگر کشور ما است که او هم از مسافه 12 کیلومتر عبور کرده است و در تلاش و کوشش است تا نتیجه خوبی را برای اولین اشتراکش در بازی‌های چمپیونات آسیا با دوچرخه سواری ثبت نماید. شهر زیبای واقعا هم دوشنبه که در وصفش از سالهای زمان شوروی هم شعرها گفتند و هنوز هم میگویند. نه فقط شرق است و خورم شد، روی تو نوربخش عالم شد. واقعا هم از سراسر عالم امروز آمدند تا اینجا با هم دیگر در سبقت باشند. ورزشگر ایرانی از ورزشگر عراقی در اینجا باز یک بار دیگر میگذرد. درزی محمد از کشور ایران هست، بسیار خوب در حرکت می باشد و بینید الکی نتیجه او از ورزشگر عراقی بهتر است، زیرا او پس از 1 دقیقه پس از ورزشگر عراقی محمد یعنی سلیمان عبدالله به حرکت یا به سبقت آغاز کرده بود. خب این ورزشگران هم به
طور جدی سبقت را ادامه پیدا میکنند و بینید که شکوه بهار همه جا سرسبز و همه جا احیاگری و شکوفایی است. نمای بسیار دیدنی از ایام نوروزی تاجیکستان و این هم ورزشگری عراق است که در حرکت می باشد و الکی اگر خطا نکنم به کیلومترهای 19 نزدیک می شود. نه، معذرت میخوام، به کیلومتر 15 ورزشگری تاجیکستان است که نزدیک شده ایستاده است. بازار معاصر کوشانیان و این ورزشگران دیگر باشد از کیلومتر 19 عبور کردند. بله، ورزشگری عراقی از نزد مجمع یا قصر با حشمت تنیس و مجمع ورزشی آبی که واقعا هم با شکوه ترین مجمع ورزشی کشوری ما هست و امکانی میزبانی مسابقه های گوناگون را دارد، در سطح بین المللی و جهانی البته عبور میکنند. ورزشگر کشور تاجیکستان در حرکت هست. او مسافه 15 کیلومتر را عبور کرده بود، به مسافه 19 کیلومتر نزدیک می شود. ورزشگر کشور مغولستان را باز یک بار دیگر برای ما و شما نشان میدن در این گردش حضور دارد. او هم الکی مسافه 19 کیلومتر را ورزشگر کشور مغولستان که نامش دوا جرگل آلتنگرل می باشد عبور کرده از مسافه 19 کیلومتر و دیگر ورزشگران عراقی و ایرانی الکی به دوباره به کیلومتر 20 نزدیک میشن، چون دانشگاه اگراری رو اگر عبور کنند الکی کیلومتر 21 میشد و آنها کمی دیگر مانده است که دوباره به خیابان رودکی، یکی از زیباترین خیابان‌های شهر دوشنبه که شهر آرزوهایش گفتیم امروز و آرزوهای دوچرخه سواران قاره آسیا را عملی میکند، نزدیک میشوند. و ببینید در دوام راه هم هیئت هایی که همراه این تیم ها، همراه این ورزشگران آمدند برای ورزشگران خود مشورت ها و مصلحت ها را میدهند. همچنانی که می‌بینیم رقابت پرشدت میان دو ورزشگر عراقی و ایرانی صورت میگیرد، گاه یکی و گاه دیگری از همدیگر پیشی میگیرند و این هم تنها ورزشگری ما در این سبقت، یعنی سبقت های انفرادی جوان پرتوان تاجیک نجیب الله رستموف اولین حضورش را در چمپیونات آسیا به دوچرخه‌رانی شاهراه به ثبت میرساند و امیدواریم در آینده بتواند به نتیجه های در چمپیونات دست یابد، زیرا او هنوز جوان است و خود تاریخ تاجیکستان هم از دستاوردهای در رشته دوچرخه سواری کم نیست. همینطور اولین ورزشگر از مسافه 21 کیلومتر ورزشگر ایرانی محمد درزی عبور کرد، همین نفری که حالا در اکران های خود میبینید و با قول خط راست فینیش برآمد و این هم ورزشگر کشور عراق سلیمان عبدالله نیز مسافه 21 کیلومتر را طی کرد و همگی 3 کیلومتر دیگر باقی مانده است که این دو ورزشگر با نتیجه هایی که به دست آوردند آشنا شوند. درزی محمد سیومین نفری بود که از سبقت را آغاز کرده بود. نتیجهش البته خوب خواهد بود، ولی باید منتظر باشیم که نتیجه نهایی چی می شود. و این هم ورزشگر کشور خودمان، یعنی هموطن خودمان هست که در حرکت می باشد و همچنان که می بینیم ورزشگر کشور قزاقستان از او در حال عبور کردن هست. دانشگاهی ابوعلی ابن سینا، دانشگاه طبی را ورزشگر ایرانی عبور می کند و به پیش می رود. همکنون اینجا 3 تا ورزشگر پای در هم هستند، ورزشگر کشور قزاقستان، تاجیکستان و یکی دیگر اگر خطا نکنم مغولستان
همزمان در حرکت هستند و این هم واگانوف مسافه 19 کیلومتر را طی میکند. ورزشکار تاجیک رستموف نجیب الله هم و همچنین ورزشکار دیگر که از کدام کشور بودنش رو باز هم یک بار دیگر ببینیم. احتمالاً از تایلند باید باشد. بله، از تایلند است که او هم عبور میکنند این نفران آخر و فعلا در صفحه پیش اولین شده از خط نهایی به نظر میرسد عبور میکند ورزشکار ایرانی محمد درزی. و اینجا باشد ورزشکاران کشور قزاقستان، تایلند و تاجیکستان با هم دیگر نزدیک در حرکت هستند. در هر صورت معلوم می شود چندان هنر و مهارت ورزش تاجیک بد نیست، اما برای مقام های افتخاری کافی نخواهد بود، زیرا الکی 3 نفری که از او عقیب بودند در کنار او در دوچرخرانی هستند. سلیمان عبدالله با خط نهایی نزدیک می شود و این هم محمد درزی ایرانی نیز بسیار نزدیک آمدن. اگر خطا نکنم در مسافه بسیار اندکی از خط نهایی قرار دارند. ورزشکار پاکستان هست که در حرکت می باشد. عزیز افنان و او هم مسافه 21 کیلومتر رو معذرت میخوام عبور میکند. بله، از پاکستان هست. مسافه 21 کیلومتر رو او هم طی میکند و با خط به قول راست معذرت میخوام ازبکستان بوده است، چون لباس هایشان معمولا به هم دیگر مانند است و فقط از این است ورزشکاری پاکستان. معذرت میخوام از خط 21 کیلومتر عبور کرد. ما سمندر سلطانوف رو دیده بودیم که چند لحظه پیش از کیلومتر 21 عبور کرد. و نفری که اولین شده از خط نهایی عبور کرده بود میبینیم تقریبا آخرین نفر است. به نظر میرسد که بر میکند واگانوف الکسی که از او نیز امیدی گرفتن مقام های افتخاری هست. و همچنین ورزشکاری ما هم که با کیلومتر 21 باید بسیار نزدیک شده باشد. چند لحظه دیگر او هم با خیابان رودکی برمیگردد، زیرا از میراثخوران رودکی است و در این منطقه سراشیبی حالا میتواند سرعت خود را باز هم بیشتر کند. همینطور ورزشگر کشور عراق آمده به خط نهایی میرسد و در آخر هم یک سرعت افزایی میکند. سلیمان عبدالله گفتیم با ورزشگر ایرانی بسیار پیشگذرک به قول مردم محلی من داشتند و این هم ورزشگر دیگری آمده از خط نهایی عبور میکند که این ورزشگر هم از کشور مغولستان است، التنگرل دورجل. ورزشگر کشور مغولستان هم سبقت را به انجام رسانید، 22 کیلومتر را طی کردند و هموطنی ما هم اکنون در نزدیکی دانشکده طبی به نام ابوعلی ابن سینا است و میراثخور سینا هم هست، اما امروز روز طب نیست، روز استقامت و استواری و دوچرخرانی است. در هر صورت تلاش خودش را کرده ایستاده است. به نظر می رسد خسته شده است، ولی این خستگی نیست بلکه برای بریش هوا این گونه حرکت می کنند ورزشکاران، زیرا در رشته دوچرخه سواری همین هوا و باد و هوا هم تاثیرگذار هستند. ورزشگر کشور ازبکستان که گفتیم از داوطلبان اساسی محسوب میشد، سلطانوف سمندر در حرکت هست و با کیلومترهای آخری خود نزدیک او الکی از
ба майдони дӯстӣ бисёр наздик аст. донишгоҳи омӯзгориро убур мекунад варзишгари кишвари худамон ва умедворем натиҷаи хубе барои худаш ба даст хоҳад овард. чун аввалин иштирокаш дар чемпионати осиё оид ба дучарханони шоҳроҳ аст. чун медонед велотрек ҳам ҳаст, боз мейн кампинг ҳаст, чанд намуди дигар дучархасаворӣ ҳаст, вале экстремални ё экстремалӣ ҳам ҳаст. дучархарониҳо мусобиқаҳои гуногуне баргузор мешаванд. ва ин ҳам Султонов Самандар ба хатти ниҳоӣ наздик мешаваду муддатзамони ӯро ҳам инҷо эҳтимолан мешавад ҳисоб кард ки ҳудуди 30 дақиқа бештар ҳаст. 24 километрро тай карданд. Султонов Самандар аз хатти ниҳоӣ убур мекунад. خب خودش زمانسنجی هم دارد، برای خودش اینجا یک بار دیگر به ثبت میرساند که کی گذشت. و بیاد ببینیم که نجیب الله رستموف از کشور میزبان چمپیونات آسیا کی از خط نهایی عبور خواهد کرد. ورزشکار کشور پاکستان با خط نهایی نزدیک می شود و ورزشکار کشور قزاقستان هم عزیز افنان هم از خط مره عبور کرد. سرعتش چندان زیاد نبود ولی کشور قزاقستان را بینید که واگانوف الکسی چگونه با سرعت از خط نهایی عبور میکند. میدوند که هر یک ثانیه میتواند تقدیر این سبقت انفرادی جوانان به مسافه 22 کیلومتر را رقم زند. مانگدد تنپات از تایلند هم از خط نهایی عبور کرد. تحت رقم 15 بود و مانده است ورزشکار تاجیکستان هم از این خط عبور کند. در باغ رودکی روبروی باغ رودکی هستیم. چند لحظه دیگر به خط نهایی و به میدان دوستی تاجیکستان که گفتیم پیام دوستی را به قاره آسیا در چمپیونات آسیا میرساند نزدیک است و سرعت افزایی هم میکند. کاری کاملا درست و شایسته. به هر حال تلاشش را کرد و این هم کفکوبی مخلصان تاجیک و نجیب الله رستموف هم مسافه 22 کیلومتر را با سر بلند طی کرد، حتی اگر جایزه را هم به دست نآورده باشد. چند لحظه دیگر دوچرخه‌رانی میکنند تا وضعیت بدن دوباره مطابق شود. و اینجا وطن ماست و وطن دلجمعی آزادی ماست، وطن خوشبختی و آبادی ماست و امروز خوشبختیم که همین آبادی ها و صلح و امانی باعث کرده است که قاره آسیا در میدان دوستی شهر دوشنبه پایتخت کشورمان جمع آیند و رقابت نمایند و پیام صلح و دوستی و امانی را به کشورهای خود ببرند. غیر از این همچنان که گفتیم شهر دوشنبه که شهر آرزوهاست، آرزوهای بعضی از دوچرخه سواران نیز عملی خواهد گردید. همینطور این سبقت هم به نظر به انجام رسیده میرسد و منتظر میشیم که نتیجه های به دست آورده ورزشکاران چی خواهد بود تا داوران جمع بست میکنند. دور نروید زیرا مراسم جایزه سپاری هم هنوز در پیش می باشد.
салом, ман духтури диетолог Нилюба
بینندگان عزیز و گرامی، دومین مراسم رسمی جایزه سپاری چمپیونات آسیا آید به دوچرخه روانی یا دوچرخه‌رانی شاهراه‌ها در شهر دوشنبه است که امروز ما و شما شاهد می‌گردیم و همکنون پس از اینکه جایزه داران بخش بانوان جوان را در سبقت‌های انفرادی در این میدان دیدیم، همکنون فرصت رسید که بهترین ها یا بهترین جوانان مرد از سبقت های انفرادی را باز هم با همدیگر ببینیم. خب اینجا در ضمن سبقت ها ما توجه کرده بودیم به 3 نفر که میتونستند زینه های افتخاری را به خود اختصاص دهند، ولی یکی از آنها به این دستاورد نرسید. معلوم می شود که ورزشگری کشور ایران واقعا هم آمادگی خوب دیده است و همچنین ورزشگری کشور منگولیا یا مغولستان که پیش سفیر را از ورزشگری ازبکستان که یکی از داوطلب ها دانسته میشد گرفتند. همینطور در مراسم جایزه سپاری امروز رئیس فدراسیون دوچرخه‌رانی تاجیکستان و اسامه الشفر، مسئول یا رئیس فدراسیون کنفدراسیون دوچرخه‌رانی آسیا جایزه ها را به جایزه داران می سپارند و این هم دوایرگل التنگرل از مغولستان است که زینه سم را به خود اختصاص داده است. او مسافه 24 کیلومتر را در 32 دقیقه و 287 تا ثانیه طی نمود و اسامه الشفر برای او مدال برنجی و گلدسته که نوید از بهار شکوفان شهر دوشنبه و عمان تاجیکستان را دارد به این ورزشگری کشور مغولستان تقدیم می کند. و رسمی خاطره‌ای هم گرفته می شود. این ورزشگر گفتمانیم که از کشور مغولستان است و ما در روزهای قبلی هم توجه کرده بودیم که ورزشگران کشور مغولستان حضور دارند در این مسابقه در کنار دیگر ورزشگران و زینه دوم افتخاری را آزادخان دولتشویف رئیس فدراسیون دوچرخه‌رانی تاجیکستان با ورزشگری ایرانی محمد درزی رمندی از کشور ایران تقدیم میکند که او مسافه 24 کیلومتر را در 31 دقیقه و 59 و 304 تا ثانیه طی نموده است و همکنون غالب این سبقت و قهرمان آسیا آید به دوچرخه‌رانی شاهراه‌ها الکسی واگانوف هست که واقعا هم بسیار خوب دوچرخه‌رانی کرد و از دیگر ورزشگران با مسافه بیشتری این مسافه 24 کیلومتر را طی نمود. او توانست که در 31 دقیقه و 14 و 1415 ثانیه مسافه 24 کیلومتر را طی نماید و باید قید نماییم که این ورزشگر الکی عنوان یا پیروزی در چند سال قبل در مسابقه دوچرخه‌رانی چند روزه ترکیه داشت و اشتراکچی چمپیونات جهان آید به دوچرخه‌رانی شاهراه در کشور بلژیک است. البته آن زمان هم در میان جوانان بود و زینه 19 را کسب کرد و امروز قهرمان آسیا است در دوچرخه‌رانی شاهراه و عکس خاطره‌ای دیگر برای در تاریخ دوچرخه‌رانی آسیا ثبت شدن و عموما در تاریخ دوچرخه‌رانی جهان هم میتوان گفت، زیرا کنفدراسیون دوچرخه‌رانی آسیا زیرتابع اتحادیه بین المللی دوچرخه‌رانی نیز می باشد و تحفه های یادگار هم برای اشتراکچیان این چمپیونات حتما داده می شود تا خاطره خوب و گوشه از مکان برگزاری مسابقه را برای آنها یادآور شود. الکسی واگانوف واقعا هم توانست که امروز از دیگر ورزشگران با نتیجه بهتری خود فرق کند و سرود ملی قزاقستان با افتخاری الکسی واگانوف. Altın gün aslanı,
دقیقاً هم مبارکش باشد الکسی واگانوف را و دسته منتخب قزاقستان که از پرقوترین دسته هایی هست که در چمپیونات آسیا و دوچرخه‌رانی شاهراه‌ها در شهر دوشنبه حضور دارد. بسیار هیئت پررو و کامل را اینجا آوردند و باید قید نمایم که شاید در آسیای مرکزی قوی ترین دسته دوچرخه‌رانی هم همین مربوط به قزاقستان باید باشد، زیرا آنها اشتراکچی تقریبا همیشگی چمپیونات های جهان، چمپیونات های آسیا و عموما تورهای سطحی جهانی از جمله تور دی فرانس و ولت اسپانیا هستند که همیشه اشتراک میکنند و دستاوردهایشان هم بد نیست. استانا پرو دسته است که در هیئت آن ورزشکاران بسیار پرقدرت در گفتیم تورهای جهانی اشتراک میکنند و عموما در بازی المپی هم همین دیروز ویناکوروف حضور داشت که صاحب عنوان قهرمان المپی است و صاحب مدال نقره یا برنجی دیگر بازی المپی نیز می باشد. به همین خاطر است که می توانند زینه‌های افتخار را در اینجا کسب کنند و یک بار دیگر هم بر ورزشکار قزاقستان مبارک باشد. همچنین ورزشکار ایرانی و یک ورزشکار دیگر از مغولستان صاحب نشانهای این سبقت‌ها گردیدند. Абдулло Медиа представляет.
کوههای سر بلندت لاله‌زار، آبهایت همچو قلبت بی‌غبار، مردمانت صاف دیل و خاکسار. 4 فصلت می نماید چون بهار. فصل بهار است و برای دوچرخه‌رانی بسیار فصل مناسب. هوا در شهر دوشنبه 20 تا 22 درجه گرم و سرعت وزش باد باشد 1 ثانیه در متر می باشد و برای دوچرخه‌رانی بسیار مناسب. و هم اکنون رقابت های سیوم روز دوم چمپیونات آسیا آید به دوچرخه‌رانی شاهراه را با هم دیگر تماشا میکنیم و همین لحظه سبقت ها میان مردان زیر 23 سال در رقابت های انفرادی آغاز می شود. در این سبقت ها از 11 کشور ورزشکاران اشتراک خواهند کرد و اولین نفری که به سبقت آغاز می کند ورزشکار کشوری فلسطین هست که مصطفی زغری نام دارد و قرار است که او سبقت مردان زیر 23 سال را آغاز نماید و همینطور چند لحظه دیگر او به حرکت در آمده خواهیم دید که نتیجهش در انجام چی خواهد بود. باز هم این سبقت وابسته به زمان خواهد بود، نه وابسته به نفری که اول یا دوم شده از خط نهایی عبور میکند. همینطور زغری مصطفی از کشور فلسطین تحت رقم 63 که او هم داروی رقم یگانه خود در اتحادیه دوچرخه‌رانی بین المللی دارد به سبقت آغاز میکند و او چون همیشه مسافه این مسابقه هم چون امروز در سبقت های دیگر دیدیم میانی مردان 24 کیلومتر بود و هم اکنون این ورزشگری کشوری فلسطین هم به سمت مهمانخانه سرنا در حرکت است، زیرا از همانجا میگردد و به سمت محله چارباغ می رود. و نفر دوم اینجا ورزشگری کشوری بنگلادش هست که فیصل بیسواس یا حسن فیصل می باشد. برای سبقت آغاز می کند. سبقتش را دقیقاً 24 کیلومتر را باید این ورزشگر هم طی نماید و گفتیم که در این سبقت ها حدودی 11 دقیقاً 11 ورزشگر اشتراک میکنند و فیصل حسین تحت رقم 1 در این سبقت ها به هنرنمایی می پردازد. و نفر بعدی که برای آغاز سبقت آمادگی میبیند علی شاهولی است که از کشور پاکستان است. یعنی علی شاهولی قرار است پاکستان را در این سبقت نمایندگی کند. همینطور اولین اشتراکچی زغری مصطفی مسافه 1.3 کیلومتر را عبور کرد. او توانست که از نزد مهمانخانه سرنا برگردد و همینطور علی شاهولی هم در این سبقت نفر سوم هست که از خط آغاز به هنرنمایی خواهد پرداخت و همکنون سراشیب یا سرازیر به سمت دانشگاه ملی تاجیکستان که در روبرویش مهمانخانه سرنا قرار دارد در حرکت می باشد. خب نفر دیگر هم یعنی نفر چهارم هم در اینجا آماده حرکت می باشد. ورزشگری کشوری بحرین هست. تشکر که در پوشینه هاشان نام های کشورشان نوشته شده است. این ورزشگر تحت رقم 3 مدن احمد می باشد و پس از 4 ثانیه او نیز به سبقت آغاز می کند. سبقت این گروه نسبت به سبقت گروه قبلی طولانی تر خواهد شد، زیرا تعداد اشتراکچیان بیشتر هست. طولانی تر از نظر زمانی، یعنی اگر سبقت قبلی در 30 دقیقه به انجام رسیده باشد، این سبقت میتواند در 30 و چند دقیقه به انجام رسد، زیرا چند نفر بیشتر هست. یعنی 11 نفر هستند دقیق ترش گوییم. همینطور مدن احمد از بحرین نیز به سبقت میپردازد. ورزشگری فلسطینی را میبینیم که در حرکت هست و
همینطور نوبت به ورزشگری عراق میرسد که عموما ورزشگران عراقی البته در این مسابقات آنقدر حضور گسترده نداشتند. همگی از عراق 5 مرد و 2 خانم در این سرمربع در این مسابقه اشتراک میکنند و یکی از آنها همین ورزشگری که تحت رقم 56 اینجا هنرنمایی میکند البته حزیم مهدی است که در حرکت می باشد و او هم به سمت مهمانخانه سرنا یکی از شریکان و یکی از آنهایی که به ورزشگران خدمت رسانی بود و باش یا اقامت را می دهد در حرکت است تا از آنجا به سمت محله چارباغ باز بچرخند. مسافت 24 کیلومتر است. این هم ورزشگری کشور فلسطین می باشد که اولین شده از خط شروع گذشت و همکنون تقریبا 12 کیلومتر را سپری کرده است. خب اینجا مسافه 1.3 کیلومتر است و به نظر می رسد که علی شاهولی نه معذرت میخوام علی شاهولی نیست بلکه فیصل حسین بود از بنگلادش عبور کرد. نفری بعدی از کشور امارات متحده عربی می باشد و این نفر هم محمد المتایوی از امارات متحده عرب تحت رقم 28 در حرکت می باشد. و نهایتاً ورزشگری کشور تاجیکستان که علاوه از نام سوخت هم نوشته شده است در آنجا حتما از دستپروران مکتب‌های دوچرخه سواری سوخت هستند. این هم ورزشگری تاجیک و میزبان این مسابقات منوچهر یونوسوف است که تحت رقم 26 به هنرنمایی میپردازد و او هم در این چمپیونات آسیا علاوه صاحب رقم یگانه خود در اتحادیه بین‌المللی دوچرخه سواری گردید و امیدواریم که نتیجه را هم برای خودش کسب کند. ناامیدی این بزرگترین آفت است و ما امید میکنیم که او بتواند هنر و مهارت خودش را به خوبی نشان دهد، بخصوص در آن لحظه که در ولایت سوخت یکی از بهترین ولوترک ها در دوران شوروی وجود داشت و چی گویم زمینه های رشد این ورزش در ولایت سوخت واقعا هم خوب است، چون آن ولوترکی که در ولایت سوخت وجود دارد در زمان خودش در اتحاد شوروی یکی از بهترین ولوترک ها بود و تعداد زیادی از ورزشکاران نامدار را آنجا به وای رسانیده است و امیدواریم که این ورزشکار هم از عهده معرفی ارزنده تاجیکستان اگر امروز نشد در آینده خواهد برآمد. خب ورزشگری بعدی را ما مشاهده میکنیم. بعد از ورزشگری تاجیک ورزشگری کشور هندوستان آماده رفتن هست. سرادا مناف و این سبقت ها گفته میانی مردان زیر 23 سال هست. در این مسابقه هم ورزشکاران بسیار توانا و داوطلب برای پیروزی هستند و معمولا از روی قانون و قاعده های نانوشته یا حتی نوشته خود دوچرخه‌رانی ورزشکارانی که نسبتاً مهارت بیشتری دارند در آخرهای سبقت به رقابت خواهند پرداخت. و این هم ورزشگری تاجیکی ما منوچهر یونوسوف هست که به خط 1.3 کیلومتر رسید و همکنون به سمت خط 12 کیلومتر است که باز هم میدان دوستی می باشد در حرکت خواهد بود. خب ورزشگری مغولستان هست. از کشور مغولستان تحت رقم 12 هنرنمایی میکند و او هم از خط آغاز مسابقه به سمت مهمانخانه سرنا در حرکت می باشد. بازم برمیگردیم به منوچهر یونوسوف ورزشگری تاجیک که تحت رقم 26 همچنان میبینید در حرکت می باشد و
احتمالاً همکنون از چند لحظه دیگر از خط 12 کیلومتر هم خواهد گذشت. ورزشکار کشور ازبکستان الکسی فاموفسکی است. این هم ورزشکار کشور ازبکستان به سبقت آغاز میکند. باید قید نماییم که این ورزشکاران الکی در همین موسم، ورزشکاران کشور ازبکستان منظورم، در تور آف شارجه 2022 اشتراک کردند و همین ورزشکار در آنجا واقعا هم توانست که از خودش مهارت خوب نشان دهد. و توانست در بین ورزشکاران جوان زینه اول را در تور آف شارجه که روز 1 فوریه برگزار شد زینه اول را به خود اختصاص دهد. بازم یونوسوف منوچهر را برای ما نشان میدهند. او الکی از مسافه 12 کیلومتر گذشت و به سمت محله چارباغ در حرکت هست. یکی دیگر از ورزشکاران نامدار گفتیم، همچنانی که قبلا گفتیم ورزشکاران بهترین را در فهرست ورزشکاران آخر میگذارند و این ورزشکار هم ورزشکار عضو منتخب ایران در دوچرخه سواری میان جوانان هست و الکی برای کشورش چندین مدال به دست آورده است که حالا در ادامه برایتون خواهیم گفت. تحت رقم 5 هنرنمایی میکند. علیاری آیدین یا آیدین علیاری است، اصلا از کشور ایران در حرکت می باشد. خب این ورزشگر بدسنگل امرتوفشین بود از مغولستان. تا او را نامش را گرفتیم. باز دوباره به ورزشگری تاجیک برمیگردیم که الکی به نقطه 13 کیلومتر که در پیش چایخانه بسیار به راحت گذاشته شده است یا در آنجا راست میگیرد قرار میگیرند. و نهایتا ورزشگر کشور قزاقستان، فرزند قهرمان المپیک، پدرش برای مخلصی با او به تاجیکستان آمده است و عموما البته مهمان فخری این چمپیونات نیز می باشد، زیرا قهرمان المپی است و میخواهد فرزندش راه او را ادامه بدهد. زیرا گفتن اگر میخواهیم میراث پدرآموزی کسب پدرآموز، این پسر هم کسب پدرش را انتخاب کرده است. بله، و این ورزشگر تاجیک از نقطه 13 کیلومتر الکی عبور کرد. منوچهر یونوسوف و این هم باز هم بدسنگل امر توفشین هست که او هم توانست با 12 کیلومتر جاده را پشت سر گذارد. خب ورزشگر تاجیک امیدواریم امروز نتیجه بهتر از دیگر ورزشگرمان که الکی رستموف نجیب الله در سبقت های انفرادی جوانان اشتراک کرد نتیجه بهتری را به دست بیاورد. و همچنان که می‌بینیم ورزشگر کشور ازبکستان الکی مسافه 12 کیلومتر را طی کرد و میتواند برای عنوان قهرمانی تلاش کند، زیرا گفتیم که این ورزشگر الکی در تور شارجه در سال همین 2022 ماه فوریه، یک ماه قبل، توانسته بود که زینه اول را در بین دوچرخه سواران جوان کسب نماید. این هم ورزشگر کشور مغولستان هست. او هم از 12 کیلومتر گذشت و به سمت محله چارباغ در حرکت می باشد. انیخترش حالا به مسافه 13 کیلومتر نزدیک است. ورزشگر کشور مغولستان بدسنگل امرتوفشین. ورزشگر عراق است که گفته ملکه در این سبقت قبلی هم ورزشگرانشون از همه آخر آمده به خط نهایی رسید. اینجا باشد 16 کیلومتر را این ورزشگری کشور عراق حزیم مهدی طی می نماید. ورزشگری ایرانی است
که او هم الکی مسافه 2.6 کیلومتر را طی کرد. و اگر خطا نکنم اولین ورزشکری فلسطینی بود که الکی از محدوده دانشگاهی بنوحده دانشگاهی اگراری نزدیک شد یا از آنجا حالا در حال گذشتن هست. ورزشکاری تاجیک هم در نزدیکی باغ احمدی دانش باید باشد. و همینطور ورزشگر کشور قزاقستان هم نقطه 2.6 کیلومتر را عبور کرد از میدان دوستی. حالا به میدان سبقت میپردازد. میدان دوستی برای همه ورزشگران به انجام رسید و ورزشگران در حرکت می باشند. و اولین گروه ورزشگران یا اولین ورزشگر از نزدیکی های باغ عینی که الکی 9 کیلومتر مسابقه را تشکیل می دهد عبور می کنند. از جمله همین ورزشگر پاکستانی که نفر سوم بود که به حرکت در آمد، از 9 کیلومتر از خط 9 کیلومتر گذشتند یا نقطه 9 کیلومتر گذشتند و ورزشگری تاجیک هم به مسافه 6.4 کیلومتر نزدیک است. منوچهر یونوسوف توانست الکی 6.4 کیلومتر را با موفقیت طی نماید، اما موفقیت آنگاه خواهد بود که بتواند صاحب یگان عنوان یا جایزه گردد. ورزشگر فلسطینی تحت رقم 63 اولین ورزشگری بود که امروز سبقت را آغاز بخشید. همکنون تلاش دارد. یک کمی اینجا سراشیبی به نفع ورزشگران نیست. خود باد و هوا بسیار مناسب است برای ورزشگران که بخصوص ورزشگران خودمان نه گرم است نه سرد است. هوا نیمه ابری و نیمه سرد و نیمه گرم هم گویم. عموما گرم است. به هر حال برای دوچرخرانی بد نیست، چون این موضوع هم بسیار مهم است که اگر هوا بارانی یا نامساعد باشد برای ورزشگران مشکل ایجاد میکند، سرعت آنها را میکاهد. این هم دوشنبه نازنین ما در فصل یا ایام بهار است و اگر خطا نکنم ورزشگر کشور پاکستان هم مسافه 9 کیلومتر را عبور کرد. تقریبا به نیمه سبقت نزدیک میشوند ورزشگران. این هم ورزشگر کشور عراق حزیم مهدی. لباس های مخصوصی ورزشگران یا دوچرخه سواران بینید آنگونه ساخته شده است که حتی همین کلاهی که بر سر میکنند ببینید برای بوریش هوا بسیار مناسب هست، یعنی باید بریده شود. مسافه 9 کیلومتر را این ورزشگری عراقی عبور کرد، یعنی از باغ عینی، باغ استاد بزرگوار ما و اساسگذار ادبیات دوران سویتی هم گویه می شود می گذرد. و به محل چارباغ روانه هستند الکی. بیاد ببینیم که ورزشگر خود ما محمد منوچهر یونوسوف در کجا قرار دارد. فماوس گالاکسی را چند لحظه برای ما نشان دادند که یکی از داوطلبان محسوب می شود در این سبقت ها. ما امروز درباره یکی دیگر از ورزشگران ازبک سمندر سلطانوف بسیار صحبت کردیم که در فرانسه آمادگی دیده است و در کشور ترکیه نیز به هنرنمایی پرداخته است، ولی دیدیم که به زینه‌های افتخاری دست نیافت. در سبقت قبلی مسافه 6.4 کیلومتر را ورزشگر مغولستان یا
هندوستان بود. به نظرم تای میکنند. امارات متحده عرب، ورزشگری کشور امارات متحده عرب هست که این مسافه را طی کرد. و دوباره برمیگردیم به منوچهر یونوسوف، ورزشگری که تحت رقم 26 در اینجا هنرنمایی میکند و این ورزشگری ما هم مسافه 9 کیلومتر رو الکی طی کرده عبور نمود. و امیدواریم که ورزشگران ولایت سوخت هم که باز هم یک بار دیگر تکرار میشیم در گذشته در این مکان حتی چمپیونات SSR نیز در ولایت سوخت ما برگزار شده بود در زمان اتحاد شوروی و اگر باز هم خطا نکنم حدود 50 تا استاد ورزش دورانی SSR رو ما از همین ولوترکی که در ولایت سوخت داشتیم عنوانهایشان رو به دست آوریم. و اولین ورزشگر هم اکنون به محله چارباغ رسید و این محله رو پشت سر گذاشت، یعنی دقیقا نیمی از مسافه رو ورزشگری نخستی که اینجا در حرکت هست طی نمود. و این هم ورزشگری کشوری اگر بازم اشتباه نکنم پاکستان یا بنگلادش هست که 12 کیلومتر را طی نمودند. تعداد ورزشگران بینید در مسافه 12 کیلومتر به هم نزدیک بسیار زیاد شدند. ورزشگری فلسطینی پشت سری ورزشگری پاکستانی در حرکت هست. این هم مصطفی زغری بود که از خط آغاز مسابقه اولین شده به سبقت پرداخت. خوب میرسد نوبت به منوچهر یونوسوف تاجیک که به نیمه سبقت نزدیک می شود. معلوم است که خسته است، اما خب خوشبختانه در سبقت های انفرادی ورزشکاران جراحت ها یا آسیب دیدگی های کمی به نظر می رسد، زیرا در سبقت های انفرادی ورزشکاران با هم دیگر برخورد ندارند، وگرنه در سبقت های همین دوچرخه سواری معمولا بعضی وقتها برخورد دوچرخه سواران رو ما می بینیم. و یک بار دیگر حالا فراز بسیار زیبای پایتخت عزیز کشور ما رو با هم دیگر می بینیم که چمپیونات آسیا را میزبانی میکند. نه به هر شهر چنین امکانیت داده می شود. البته آن همه شکوفایی و صلح و وحدتی که در کشور ما فرام هست این زمینه را به وجود آورده تا کنفدراسیون دوچرخه‌رانی آسیا و عموما اتحادیه بین المللی دوچرخه‌رانی برای کشور ما چنین امکان را بدهند که چمپیونات آسیا را برگزار کند. ورزشگر کشور ایران هم مسافه 9 کیلومتر را عبور کرد. علیاری آیدین علیاری درسترش بگوییم و باز دوباره برمیگردیم به ورزشگر کشور عراق. که خیلی خسته به نظر می رسد. فیصل بیسواس را برای ما نشان دادند و این هم حزیم مهدی از عراق است که الکی نیمی از مسافه را طی نمود. ورزشگر کشور بنگلادش را متوجه می شویم. او هم از خط 12 کیلومتر عبور کرد و ورزشگر کشور بنگلادش هست که حسین فیصل بیسواس نیمی از مسافه مسابقه را طی نمود و کمی هم باشد خسته می نمود. اما باز هم یک بار دیگر می گوییم که اینجا بخش سراشیبی مسابقه است و اکثرا سرعت ورزشکاران در اینجا تیزتر می شود. بازم حسین فیصل بود. نوار بسیار زیبا پیش از نقطه 12 کیلومتر ورزشگر کشور امارات متحده عرب
و این هم منوچهر خود ما است که در حرکت می باشد. مسافه 12 کیلومتر را باز یک ورزشکاری دیگر عبور می کند و این هم ورزشکاری خود تاجیکستان منوچهر یونوسوف است که نیمه از مسافه مسابقه را به قول ما با تنتنا عبور می کند. سبقت‌های انفرادی میان مردان زیر 23 سال را با هم دیگر تماشا میکنیم و تنها اشتراکی در این سبقت‌ها از تاجیکستان همین منوچهر یونوسوف است که نیمه از مسافه مسابقه را طی کرد و به سمت بازار کوشانیان در حرکت هست گویم هم می شود. فاصلش با نفر قبلی اندکی هم باشد کاسته است و این بسیار خوب می باشد. خب ورزشکاران دیگر هم کم کم به نیمه مسافه مسابقه می رسند. این هم ورزشکار کشور ازبکستان الکسی فاموفسکی و این هم ورزشکار کشور هندوستان به او نزدیک شده ایستاده است. فاموفسکی بازم یک بار دیگر ورزشکار تاجیک را برای ما نشان می‌دهد در درون طبیعت تاجیکستان یک بار دیگر شاید برای احیای رشته دوچرخه‌رانی در تاجیکستان تلاش می‌کنند. ورزشکار کشور مغولستان که از او هم انتظارات زیادی است، باتسنگل امرتوفشین اولین ورزشکار هم از مسافه 19 کیلومتر عبور کرد و مسافه بسیار اندکتری میماند. بازم قصر با حشمت و دیدنی تنیس و مجمع ورزشی مدن احمد در حرکت که واقعا هم شاید در سالهای بعدی ما در همین شهر دوشنبه میزبان چمپیونات های آسیا و فراتر از آن را در همین قصر تنیس و مجمع ورزشی آبی داشته باشیم. امکانیت هست، شرایط بسیار خوب و مکانهای ورزشی که در سالهای اخیر ساخته شدند برای برگزاری مسابقه‌های فراقاروی و بین المللی بسیار مساعدت میکنند و شاید هم که در ماه‌های نزدیک و سالهای نزدیک باز شاهد دیگر رقابت‌ها نیز خواهیم شد. مسافه 19 کیلومتر را باز یک ورزشگر دیگر عبور میکند میگذرد. بنگلادش یا پاکستان است. ورزشگر کشور پاکستان است که علی شاهولی می باشد از اینجا عبور نمود و ورزشگران کشور بحرین را اینجا میبینیم که الکی به دانشگاه اگرری نزدیک می شود. یعنی مردمی هم برای تماشای این سبقت‌ها به بیرون برآمدند و ما هم بسیار می‌خواستیم که مردم برای تشویق ورزشگران خود و ورزشگرانی که امروز در شهر دوشنبه مهمان شدند به عنوان میزبان و دستگیری می‌برآمدند بسیار خوب می‌شد. شکوه و شهامت این مسابقه را باز هم مخلصان در بیرون بوده و آنهایی که هر کدام از ورزشگرانی که تلاش و استواری از خود نشان می‌دهند را تشویق کنند بسیار به نظر ارزنده و قابل تحسین می‌شد. حضور همه ورزشگران، حضور مخلصان در هر نمود ورزش بسیار اهمیتی والا دارد. ورزشگر کشور بحرین است که 21 کیلومتر را الکی طی نموده به قول خط راست میبراید. این ورزشگر هم احمد مدن از کشور بحرین است.
واقعا هم اولین شد اگر خطا نکنم توانست از نقطه 21 کیلومتر این مسابقه عبور کند و به سمت خط نهایی در حرکت هست. مدن احمد. امیدوارم که شعار آویزه های 10 ساله بین المللی آبی ما را در سراسر جهان بینند، زیرا این ابتکاری که تاجیکستان در سازمان ملل سالها قبل کرده بود همکنون به مسئله روز جهان تبدیل می شود و باز هم یک بار دیگر نشان می دهد که کشور تاجیکستان برای صلح، امنیت چه در نظر سیاسی و نظامی و چه از نظر خوراکواره یا غذایی نیز تلاش می کند. ورزشگر کشور بحرین مدن احمد را برای ما نشان می دهند که از نزد باغ احمد دانش الکی گذشته ایستاده است اگر خطا نکنم باز هم و به خط نهایی بسیار نزدیک شده ایستاده است. خب ورزشگر دیگر هم از مرز 21 کیلومتر عبور کرد گویم هم می شود و امیدواریم که منوچهر هم به زودی از آن خط عبور خواهد کرد. البته او هنوز در نزدیکی های قصر تنیس و ورزشی مجمع ورزشی آبی قرار باید داشته باشد. و همچنانی که می‌بینید از ورزشگری تاجیک، ورزشگر کشور امارات متحده عرب می‌گذارد. البته این گذشتن او معنی آن را ندارد که ورزشگری تاجیک سست عمل کرده باشد، در حالی که ورزشگری تاجیک 1 دقیقه دیرتر از محمد المتعیوی از امارات متحده عرب به سبقت پرداخته بود. معلوم شد از او در این مدت ها گذشته است، ولی همین چند لحظه پیش دیدیم که محمد المتعیوی از منوچهر یونوسفی ما کمی هم باشد گذشت و اولین نفری که به خط نهایی نزدیک شده ایستاده است همون ورزشگر کشور بحرین بود اگر خطا نکنم و اینجا باز هم سبقت ورزشگر تاجیک با ورزشگر امارات متحده عرب رو می‌بینیم که توانستند حدود 19 کیلومتر از سبقت رو پشت سر کنند. نفر اول باید به خط نهایی بسیار نزدیک شده باشد. بله، ورزشگر کشور بحرین است که عموما اگر حساب کنید نفر چهارم بود که از خط آغاز سبقت به هنرنمایی پرداخت. مدن احمد اولین شده به خط نهایی نزدیک شده ایستاده است. بله، و اینجا هم آخرین مترها دیگر کیلومتر باقی نماند و محمد احمد مدن معذرت میخواهم از بحرین از خط نهایی عبور کرد. در ثانیه های آخر البته سرعتش را آنقدر زیاد نکرد، نمیدونم برای چی، در حالی که هر ثانیه مهم بودنش ممکن. البته امروز در دو سبقت دیگری که ما آن را مشاهده کردیم ورزشگران فاصله نفر اول بود اون تقریبا 44 و 45 ثانیه بود، یعنی فاصله زیاد بود در اصل. و چند لحظه دیگر منوچهر یونوسفی ما هم از نقطه 21 کیلومتر عبور خواهد کرد و به نسبتاً بخشی ساده‌تر یا آسانتر جاده خواهد رفت. و این هم ورزشگر از کشور پاکستان علی شاهولی را ما یک بار دیگر دیدیم که او هم در سراشیبی قرار دارد و به سمت فینیش یا نقطه انجام دیدار یا سبقت در حرکت می باشد. بله، مخلصان هستند، کفکوبی هم میکنند برای منوچهر یونوسف، تنها اشتراکچی در این سبقت از کشور تاجیکستان که الکی همین هم خودش نویگری است. موفقیت نمیتوانیم گفت زیرا موفقیت کاملا چیز دیگر است.
فقط اشتراک موفقیت بوده نمیتواند، ولی این آغازی کار هست. پس از گذشت این همه سالها اولین بار در چمپیونات آسیا ما حضور خود را به ثبت میرسانیم و امیدوارم که حضوری با برار خواهد بود برای آینده. و ورزشگر کشور پاکستان علی شاهولی به مترهای آخر آمده رسید. اگر از ساعت 3 آغاز کرده باشند سبقت را که علی شاهولی در 3 و 3 دقیقه به سبقت پرداخته بود، حدود 31 دقیقه و چند ثانیه ها که حالا دقیقش را پس از چند خود داوران برای ما و شما اعلام خواهند کرد. و همچنانی که میبینید ورزشگر کشور ما منوچهر یونوسوف با بخش سبکتر این سبقت، یعنی منطقه جاده سراشیبی که اینجا چندان نیروی زیاد مثل آن جایی که در به تپه برآمدن بود نیست و سرعت خود را بیشتر خواهد کرد. تحت رقم 26 و هنرنمایی او را خواهیم دید. 24 کیلومتر را هم دوچرخه را راندنش کار ساده ای نیست و هنر و مهارت و استقامت و استواری بسیار زیاده می خواهد. و این هم ورزشگر کشور بنگلادش است که او هم به سمت خط نهایی مسابقه در حرکت هست. منوچهر یونوسوف سرعتش خوب است اینجا و به سمت خط نهایی در حرکت. این هم ورزشگر کشور هندوستان منو سرادا، او هم به سمت خط نهایی یا انجام مسابقه در حرکت هست. و این هم ورزشگر فلسطینی که اولین شده از خط آغاز در حرکت شده بود، مصطفی زغاری. خیلی خسته به نظر می نماید ولی نهایتاً به خط نهایی آمد و رسید. این ورزشگر بیش از 36 دقیقه در دوچرخه رانی بود. گفتیم که اولین نفری بود که به این سبقت پرداخت. مصطفی زغری حدود 36 دقیقه در حرکت بود، با اینکه پرچم کشورش را بیرون میکشد اما بهتر می بود نتیجه بهتر را به دست میاره. به هر حال احترام به پرچم ملی این قابل ستایش هست و در این زمینه از همه بهتر و قابل ستایشتر نتیجه برتر می باشد. و همان رمز استقلالی که در روبروی اکران های خود میبینید و ورزشگر تاجیک را امیدوارم این استقلالیت برای ما شکوفایی و موفقیت هایی را در پیش خواهد داشت. مسافه 21 کیلومتر را ورزشگر ایرانی علیاری طی نمود و بیاید ببینیم که ورزشگر عراقی مهدی حزیم البته هم خط نهایی یا مره را عبور می کند. او هم حدود 33-34 دقیقه در حرکت بود، 33 دقیقه شاید، ولی نتیجه نهایی را برای ما ورزشگران داورانی که آنجا هستند حتما نشان خواهند داد. خب چند صد مترک دیگر برای منوچهر یونوسوف باقی مانده است و این کفکوبی هایی که میبینید یک بار دیگر ما ابراز می‌داریم که مخلصی هواداری ساکنان شهر دوشنبه، مقیم یا مهمانانی که از دیگر ناحیه ها آمدن برای این چمپیونات بسیار مهم است، برای معرفی کشور ما، برای معرفی وطن ما. و این هم ورزشگر کشور قزاقستان بود که از نقطه 21 کیلومتر عبور کرد. همگی چند صد مترک دیگر برای منوچهر یونوسوف مانده است. چقدر میتواند تلاشش را بیشتر کند، زیرا او برای خودش رکوردش را نو خواهد کرد. در اولین اشتراک و تلاش های او و کفکوبی مردم تاجیکستان و مخلصان تاجیک از ورزشگر تاجیک که همکنون او هم از خط نهایی عبور خواهد کرد. منوچهر یونوسوف از دستپرواران مکتب
دوچرخرانی ولایت سوخت که در آنجا این رشته روز از روز با پیشرفت‌های نو به نو روبرو می شود و واقعا هم خسته نباشی منوچهر، زیرا 22 کیلومتر رو با این سرعت طی کردن کاری ساده نیست و نبود. همینطور دو ورزشکاری دیگر هم آمدند و رسیدند، از جمله المتیوی محمدی از امارات متحده عرب و ورزشکاری کشور ازبکستان الکسی فامویسکی از خط نهایی عبور کردند. مانده است ورزشکاری مغولستان و بنگلادش. این دو ورزشگر هم به خط نهایی نزدیک شدند و باز ورزشکاری دیگری هم از آن پشت آهسته آهسته آمده ایستاده است. علیاری ورزشکاری ایرانی که از اون از انتظارات هست، زیرا این ورزشگر علاقه در قهرمانی مسابقه آسیا در سال 2017 در همین رشته دوچرخانه شاهراه صاحب مدال طلا شده بود. ورزشگران همکنون یک یک از خط نهایی عبور میکنند. آخرین نفرها هم آمده میرسند. این هم ورزشگر کشور بنگلادش است که توانست عبور کند و این هم ورزشگر کشور مغولستان. اگر از نظری آن حساب کنیم که ورزشگران بهترین را در زینه‌های یا فهرست از همه آخر میگذارند، ورزشگر مغولستان نیز در همان زینه‌های آخر بود. آیدین علیاری را به سمت استراحت میبرند. آیدین علیاری از جمهوری اسلامی ایران از خط نهایی او هم عبور میکند. حدود 30 دقیقه شاید او در حرکت بود. آیدین علیاری او هم خیلی خسته به نظر میرسد چون بسیار تلاش کرد. الکی صاحب مدال طلا در ویناکوروف از قزاقستان که احتمالاً پدرش بسیار میخواهد با دستان خودش یگان مدال رو با او در اینجا اهدا کند. البته نه تنها اهدا بلکه به خاطر آن همه مشق و تمرین هایی که فرزندی او هم در برابر پدر قهرمان المپیاش کرده است، نیکلاس ویناکوروف. جشن نوروز را چگونه تجلیل میکند پس از چند لحظه معلوم خواهد شد و او هم از خط نهایی عبور میکند. بله، نیکلاس ویناکوروف هم که آخرین نفری بود که از خط آغاز به حرکت در آمد، از خط مره یا از خط نهایی نیز عبور کرد و یک بار دیگر بهشت روی دنیای دوشنبه، عجب شهر دلارای دوشنبه و همیشه همین گونه پرچمت پرافشان باشد. این هم ورزشگر کشور مغولستان باتسنگل امرتوفشین است که در فضای نوروزی تاجیکستان امروز واقعا هم دوچرخرانی خوبی را انجام دادند. این سومین مسابقه بود که امروز در چارچوب چمپیونات آسیا آید به دوچرخرانی شاهراه ها برگزار شد و همه ورزشگران آمده رسیدند و پس از چنده برای ما و شما باز هم مراسم جایزه سپاری نشان داده می شود که در آنجا نتیجه ها برای نتیجه نهایی هر کدام از آنها پیشکش خواهد گردید. بازم یک بار دیگر میگم که подскользнулся и на 300 метров вниз упал.
آینده درخشان این رشته در اینجا مشورت نماییم. دوچرخه‌سواری فقط مسابقه نیست، بلکه روش زندگی و واسطه نقلیات نیز میباشد و شادم که تاجیکستان در این زمینه ها نیز پیش میرود. بسیار شدم که تاجیکستان آمدم. امیدوارم کشور شما هم مثل اندونزیا میزبان بازی‌های آسیایی، بازی‌های پارالیمپی آسیا و دیگر مسابقه‌های بین‌المللی خواهد گشت. تاجیکستان توانست میزبان چمپیونات آسیا گردد و این آغاز رشد قابل توجه در دوچرخه‌سواری تاجیکستان خواهد بود. ما اینجا همچنین امکانیت و فرصت‌های همکاری‌های گوناگون را جهت رشد ورزش مطرح و بررسی خواهیم کرد. در هر صورت ما هم امیدواریم سفر مسئولان اتحاد بین المللی دوچرخه‌سواری و کنفدراسیون دوچرخه‌سواری آسیا جهت رشد این رشته ورزشی در وطن ما منفعت آور خواهد شد. Абсолютно искренне говорю, и не из желания понравиться. Мне в Таджикистане нравятся люди, мне в Таджикистане нравится природа. Мне в Таджикистане я здесь 5-6 раз, наверное, что-то очень много раз бывал. Я сюда возвращаюсь.
Ош ба марамат. Баланди 4200, ош як ба як. Вот в район пик коммунизма я попал в 1977 году и первый раз поднялся на эту вершину. Ну а потом бывал в разных районах, поднимался на Эверест, на К2, без кислорода. Я еще раз повторюсь, просто такое уникальное место. Я бывал и на Тиньшане, там много очень гостей от наших стран бывшего СНГ собирается. Но там более суровые условия, более длинные подходы, более холодно, более неустойчивая погода. Очень привлекательное место. Welcome to Dushanbe. Welcome.
Welcome to Tajikistan. تو را هم دستی و همکاری افراخت، تو را هم دوستی از مهر آراست. چرغستان شدی از مهر دلها که آغوشت کنون مأوای دل هاست. در آغوش تاجیکستان آفتاب رویه و در آغوش نوروز بین المللی امروز دومین روز چمپیونات آسیا آید به دوچرخه سواری میان مردان در شاهراه معذرت میخواهم به انجام میرسد و امروز 3 سبقت صورت گرفت که در انجا بانوان جوان، مردان جوان در مسافه های گوناگون به سبقت پرداختند و یکی از رقابت های دیدنی در 3مین سبقت جهانی اشتراک داشته و صاحب مقام های افتخاری گردیدند. از جمله البته حزیم مهدی، المتوی محمد، زرگری مصطفی، حسین فیصل و این ورزشکارانی که در بین مردان زیر 3 سال به هنرنمایی پرداختند و از بین آنها ما دیدیم که الکسی فاموفسکی الیاری الدین آیدی جهانی از جانب دسته خود بحرینی ها به هنرنمایی خواهد پرداخت و از پرچم ملت خودش حمایت خواهد کرد. همکنون مراسم رسمی جایزه سپاری برای ورزشکاران رشته سبقت‌های انفرادی مردان زیر 23 سال با مدت زمان نه به خاطر آنکه نفر اول از خط نهایی عبور کرده باشد برگزار می شود و آخرین مراسم جایزه سپاری امروز خواهد بود و علاکه نام و نسب ورزشکارانی که عنوانهای قهرمان آسیا و جایزه دارانی چمپیونات آسیا آید به دوچرخه سواری در شاهراه را با هم دیگر میبینیم و 2 نفر مسئولان اساسی کنفدراسیون دوچرخه سواری آسیا برای ورزشکاران این سبقت جایزه ها را تقدیم میکنند. بله، شهر دوشنبه است. هوای بسیار مناسب برای برگزاری مسابقه بود. امیدوارم که
هم ورزشگران و هم هیئت همراه آنها در این شب و روزها از فضا و ایام نوروزی تاجیکی که وطن نوروز است به اندازه کافی فرح بردند و امروز واقعا هم سبقت‌های بسیار جالب صورت گرفتند. نخستین سبقت میان بانوان جوان بود که در آنجا ورزشگر کشور ازبکستان انا کوسکووا زینه اول را به خود اختصاص داد و از کشور قزاقستان کازاکبای داریا در بین زنان جوان زینه دوم را به خود اختصاص داد و نیگویت تایبی هانگ از کشور ویتنام در زینه سوم قرار گرفتند. میان مردان جوان هم ورزشگر کشور قزاقستان واگونوف الکسی زینه اول را به خود اختصاص داد. محمد درزی رمضان از ایران در زینه دوم قرار گرفته بود و امن گرل توایرگل از مغولستان در زینه سوم و این هم آخرین مراسم جایزه سپاری برای شما معرفی می‌گردد که در اینجا زینه سوم را به خود علیاری ایدین یا ایدین علیاری درستش میگوییم از کشور ایران به خود اختصاص داد. از زینه سوم را در زینه دوم فاموفسکی الکسی از ازبکستان و مدن احمد که واقعا هم ورزشگر توانا بوده است از کشور بحرین در زینه اول قرار گرفت و مدال و نشانهای خود را از دست مسئولان کنفدراسیون فوتبال کنفدراسیون معذرت میخوام دوچرخه سواری آسیا فدراسیون دوچرخه‌رانی تاجیکستان و رئیس کمیته کار با جوانان و ورزش نزد حکومت جمهوری تاجیکستان حتما دریافت خواهند کرد. بله، زینه سوم با نشان داده 31 دقیقه و 5619 ثانیه آیدین علیاری از جمهوری اسلامی ایران زینه سوم را به خود اختصاص داد و صاحب مدال برنجی این مسابقه گردید و از سوی رئیس کمیته کار با جوانان با مدال برنجی قدردانی می شود و تحفه‌گل هم از بهار عجم به این ورزشگری دیگر که آنها هم از میراثخواران همین نوروز عجم هستند تقدیم می گردد. و زینه دوم به ورزشگر کشور ازبکستان الکسی فاموفسکی است که 37 و 860 ثانیه از نفر اول دیرتر به خط نهایی رسید. در مجموع نشان داده او 30 دقیقه و 362 تا ثانیه می باشد که او در زینه دوم قرار گرفت و همینطور ورزشگر بسیار جوانی از کشور بحرین ورزشگر 21 ساله این کشور احمد مدن است که توانست این مسافه را در 29 دقیقه و 25 از 1502 ثانیه طی نمود و از سوی پرزیدنت کنفدراسیون دوچرخه سواری آسیا اسامه الشفر دریافتی لباس یا پوشینه قهرمانی میکند. عنوان قهرمانی بر ورزشگر کشور بحرین مبارک باشد. او هم اکنون در هیئت تیم بحرین ویکتوریوس در تورهای جهانی اشتراک میکند. البته سال قبل که به عضویت این تیم پیوست و اولین ورزشگر بحرینی خواهد بود که در تورهای جهانی برآمد میکند و نتیجهش هم شایسته تحسین است، زیرا بهترین نتیجه را تا کنون در چمپیونات آسیای مرکزی عاید به دوچرخه‌رانی این ورزشگر نشان داده است با 48 و 194 کیلومتر در ساعت سرعت حرکت و صاحب مدال طلا گردید و برای خودش عنوان قهرمانی را به دست آورده بود. این ورزشگر پیش از سفر به تاجیکستان وقتی به او سوال داده بودند ابراز داشته بود که پیش از بازی‌های آسیایی و تورهای جهانی چمپیونات آسیا عاید به دوچرخه سواری شاهرار در تاجیکستان برایش بسیار مهم خواهد بود و میخواست در اینجا یک بار نیرویش را بسنجد تا در آینده بتواند در تورهای جهانی نیز هنرنمایی نماید. و به سوال این که چی تو را به اینجاها رسانید یا به هیئت تیم رسانید، او گفت که مهمتر از همه تجهیزات ضروری برای رسیدن به این نتیجه و نهایتا سرمربی و مشق و تمرین ها به اینجا رسند. سرود ملی بحرین رو میشنویم.
ҳамин тавр дуюмин рӯзи чемпионати осиё оид ба дучархасаворӣ дар шаҳри душанбе ба анҷом мерасад, аммо ин мусобиқа ҳамчунон ҷараён дорад ва дар рӯзҳои баъдӣ боз мушоҳидаи 7 сабқати дигарро хоҳем дошт ки мусобиқаҳои асосии мо дар рӯзҳои баъдӣ боз ҳам сурат мегиранд дар масофаҳои гуногун, аз ҷумла дар масофаҳое ки то имрӯз мо надоштем, яъне 61 километр, 111 километр, 130 километр ва 174 километр ки байни мардони ҳирфаӣ баргузор хоҳад шуд дар рӯзи охир, шуморо дар пеш интизор ҳастанд ва аз телевизиони варзиш дур наравед, зеро сабқатҳои диданитар дар пеш ҳастанд ва имрӯзе ки хатм ёфт, рӯзи дигарро оғоз мебахшад. Ҳамин фардо аллакай аз рӯзи 27-ум сабқатҳои боз ҳам дигар миёни бонувони ҳирфаӣ ва мардони ҳирфаӣ баргузор мешавад дар масофаи 24 километр ки дар шаҳри душанбе баргузор мешавад. бо шумо будам Абдунасим Сатторов ва умедворам ки аз чемпионати осиё оид ба дучарха саворӣ дар шаҳри душанбе лаззат бурда бошед ва дар рӯзҳои баъдӣ боз ҳам варзишгарони кишварҳои гуногун бароятон ифтихор офаринӣ мекунанд, барои худашон ҳам, барои кишварашон ва барои кишвари мизбон ҳам. бояд қайд номем ки имрӯз аллакай варзишгарони Узбекистон ва Қазоқистон соҳиби дутоӣ нишон шуданд, ҳамчунин кишвари Эрон соҳиби дутоӣ нишон шуд. Яктои медал аз Муғулистон, Ветнам ва аз Баҳрайн шуданд ки албатта медали Баҳрайн, медали тилло ва унвони варзишгари баҳрайнӣ Мадан Аҳмед медали тиллост ва унвонаш унвони қаҳрамонӣ ва муборак бошад. як бори дигар сурати хотиравӣ бо ҳамроҳи ҷоизадорон қаҳрамони осиё оид ба дучархаронӣ шоҳроҳ мегирад ва бо ҳамин мо ба пахши мустақими худ аз сабқатҳои чемпионати осиё оид ба дучархасаворӣ шоҳроҳ хотима мебахшем. Ladies and gentlemen, today is the Independence Day of the Bahrain. And please, for the welcoming this great holiday, the Independence Day of the Bangladesh, please applause. It must be mentioned that Bangladesh is a member of the Asian Cycling Confederation.